دوري كي أدري ليزيل الحيرة من أمري. فهنا علم وهنا نور وهنا منبع كل الفكر. نهر من فقهه يتجلى بعقيدة صدق في صدري. لبيك أتيتك في لهف لسؤالك يا أهل الذكر. لسؤالك يا أهل الذكر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بياد ونام الله متعال برنامه امروز را آغاز میکنیم. عرض سلام و خسته نباشید داریم خدمت شما بینندگان عزیز. امیدوارم هر کجا که هستین در پناه الله شاد و خوش و خرم باشین. در خدمت شما بزرگواران هستیم با برنامه روزهای دوشنبه، برنامه پرسش و پاسخ، که در این قسمت در خدمت جناب مولانا عبدالقدوس دهقان عزیز هستیم که خدمت ایشان نیز عرض سلام و خسته نباشید داریم. بنده خدمت جناب علی و تمامی بینندگان عزیز و ارجمند عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله. خواهش میکنم. طبق روال معمول از سوالهای اسمس بینندگان برنامه را آغاز میکنیم و بیننده از مشهد گفتن که من دانشجو هستم و خیلی دوستام شیعه هستن. میگویند که ما پولهای ما را بانک میگذاریم و در عوض این بانک مقدار، در عوض هم بانک مقداری سود، یعنی با درصدهای متفاوتی به آنها میدهد. آیا در مذهب ما هم ما میتوانیم پولهای ما را بانک بذاریم و سود حاصل را دریافت کنیم یا نه؟ چون من از خیلی ها شنیدم که این کار ربا محسوب میشود و ربا محسوب میشود و جزو گناهان کبیره است. اگر اجازه هست تا سود چند درصد میتوانیم بذاریم و آیا میتونیم این پولها را از سودش برداریم یا نه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بهی نستعین و صلی الله علی نبینا محمد و علی آله و صحبی اجمعین. در مورد سود یا فوایدی که از بانک عاید فردی که سپرده گذاری کرده می شود، جمهور علما و مجامع فقهی اهل سنت و الجماعت و هیئت های علمی نظرشون بر این هست که این جزء موارد ربا محسوب می شود و حرام هست. در مورد حرمت ربا آیات و روایات بسیار زیادی وجود دارد و رسول الله صلی الله علیه و سلم آنگونه که از ابو هریره رضی الله تعالی عنه روایت شده در مورد روایت معروف اجتنبوا السبع الموبقات که از هفت گناه برتر و گناه بزرگ، یعنی برترین گناهان را رسول الله صلی الله علیه و سلم به عنوان هفت گناه برتر و هلاک کننده معرفی کرده که یکی از این گناهان خوردن مال ربا هست. پس بنابراین نه تنها این که ربا خوردن گناه هست، بلکه یکی از برترین گناهان در واقع محسوب میشه جزء کبایر و بلکه اکبر الکبایر، بزرگترین گناهان کبیره هست. و اون گونه که در صحیح مسلم آمده رسول الله صلی الله علیه وسلم آکل ربا، موکل ربا، لعن رسول الله صلی الله علیه وسلم آکل ربا و موکله و کاتبه و شاهدین و شاهده و قال هم سوا. رسول الله صلی الله علیه وسلم اون کسی که ربا میخورد، اون کسی که ربا میدهد، اون کسی که نویسنده ربا هست ثبت میکند و اون کسانی که شاهد این معامله ربوی هستند، همه را رسول الله صلی الله علیه وسلم نفرین کردند و فرمودند که همهشون در واقع در گناه با همدیگر برابر هستند. و در مورد مجازات اخرویش روایتی هست که در صحیح بخاری هست، عمرو بن جندب رضی الله تعالی عنه روایت کرده، میگوید که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند یک شبی من در خواب دیدم. میدونیم که خواب انبیا در واقع یک نوع وحی هست. میگه دو نفر اومدن و مرا بردن و من در اون شب و در اون خواب دیدم که مرا بردن در یک جای و یک نهری بود که نهر خونی بود و در اون نهر یک نفر افتاده بود
و یک نفر دیگر هم سنگی به دست در کنار اون رودخانه و نهر ایستاده بود. اون فردی که داخل نهر افتاده بود هر وقت که میخواست که بیاد از نهر خون خارج بشود، این کسی که صخره سنگی در دستش بود این رو سرش میزد، دوباره اون زیر آب در واقع فرو میرفت. در آخر این روایت اومده که رسول الله صلی الله علیه وسلم سوال کردند که این چه کسی هست؟ در جواب فرشته بیشان گفت الذی رأیته فی النهر آکل الربا، اون کسی که در نهر دیدی که در واقع افتاده بود اون آکل ربا هست، اون کسی هست که ربا میخورد. غیر از این مجازات دیگری هم در واقع هم در دنیا دارد و هم در آخرت دارد. و سوال ایشون در مورد سود بانکی بود، سود یا فوائدی که از بانک در واقع بدون هیچ گونه زحمتی و بدون هیچ قراردادی و بدون این که انسان دچار ضرر بشود یا احتمال ضرر وجود داشته باشد این سود رو در واقع انسان کسب میکنه. خود این نوع معامله با بانک ربوی اشکال دارد، هر معاملهی که باشد مگر در هنگام ضرورت. معامله کردن داد و ستد با بانکی که اساس کارش و معاملاتش بر روی ربا هست از نظر شرعی انسان باید پرهیز بکند، با چنین بانکی در واقع حساب و کتابی رو نداشته باشد، حساب باز نکند، معامله رو انجام ندهد. در فکر یک بانک اسلامی باشد، اون بانکی که در واقع اسلامی هست در اون حساب باز بکنند، یا نهایتا اگر برای حفظ مال خودشون مجبور شدند و هیچ راه دیگری وجود نداشت فقط در همین حد سپرده گذاری، نه اینکه معاملات دیگری انجام بشود یا سود بانکی در واقع استفاده بکنم. این سودی که در واقع از بانک میگیرند ولو اینکه اونگونه که این برادر در واقع بینندمون فرمودن پولشون رو در بانک میگذارند و بانک ماهیانه مبلغی رو به اینها در واقع به عنوان سود مالشون میدهد. هیچ گونه قراردادی برای یک معامله یا برای یک کاری در میان اونها وجود ندارد. بانک با اون فردی که حساب باز کرده سپرده گذاری می کند قراردادی ندارد که من این مال تو را در فلان مثلا شرکت در فلان مسیر استفاده می کنم به نمایندگی تو و سود و زیانمون هرچی شد بنابر فلان درصد مثلا در میان هم دیگر تقسیم می کنیم، چون این قراردادی وجود ندارد. بانک در واقع عمل یک وسیط را انجام میده، فقط یک وسیطی هست، میانجیگری هست در میان دو تا نفری که در واقع ربا میگیرند و ربا میخورند. الان یک فردی رو ما در نظر بگیریم. یک فردی میرود مال خودش رو در واقع به بانک میدهد، مال خودش رو به بانک در واقع میگذارد، در مقابل چیکار میکند؟ سود دریافت میکند. خودش مال خودش رو، پول و سرمایه خودش رو در بانک گذاشته و بانک در مقابل چیکار میکند؟ به اون سودی میدهد. یک فرد دیگری نیازمند هست، می رود از بانک پول می گیرد، از بانک پول می گیرد و در مقابل این قرضی که از بانک گرفته پول پرداخت می کند. 1,000,000 از بانک گرفته، به جاش 1,500,000 می دهد. اون فرد 1,000,000 در بانک گذاشته، به جاش 1,500,000 می گیرد یا به صورت ماهانه 1% مشخصی رو دریافت می کند. یعنی این که عملا بانک در این میان فقط یک میانجی وسیط هست بین ربا دهنده و ربا گیرنده. و این عمل حرامی هست. همان گونه که عرض کردم این بنابر قول جمهور علما و مذاهب اهل سنت و جماعت در دایره ربا در واقع شمرده می شود و این ربا از نظر شرعی حرام هست، همان گونه که عرض کردم، بلکه از بزرگترین گناهان هست. و اضافه بر این در روایت اومده که عبدالله ابن حنظله رضی الله تعالی عنه که غسیل الملائکه بودند ایشون میگن که درهمون یأکله الرجل وهو یعلم اشد من 36 زنیه. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند یک درهم ربایی که انسان دیوده و دانسته اون را بخورد مساوی هست با 36 مرتبه در واقع زنا کردن. حتی در روایت دیگر اومده که ربا 70 و اندی شعبه دارد و فر دارد، حداقلش مانند این است که انسان با مادر خودش زنا بکند. این گناه، یعنی گناه بسیار عظیمی هست در این مورد، در مورد گناه ربا. و این موردی که ایشون گفتن جز موارد ربا شمرده می شود و به هیچ عنوان جایز نیست، ولو اینکه درصدش خیلی کم باشد، درصد در اینجا ملاک نیست، ولو اینکه 1%، 0.5% هم که باشد، با این شرایطی که من درس کردم و توضیحی که دادم این جز موارد ربا محسوب می شود و دریافت چون این چیزی جایز نیست. الان بالفرض اگر یک فردی نادانسته پول خودش رو در بانک گذاشته و یک سودی عایدش شده،
از بانک زنگ زدن، به طور مثال که به خاطر پولی که شما داری سود پول شما مثلا این اندازه بوده، این سود رو انسان چیکار بکند؟ آیا بگذارد که بانک استفاده بکند؟ بانک اساسا استفاده کرده از مال شما، سوء استفاده کرده از بانک شما، از مالی که شما در اونجا گذاشتید، و اگر این رو شما دریافت نکنید در واقع شما کمک بیشتری کرده به بانک استفاده بیشتری از این مال ببرند. راه بهترش این است که این سود رو از بانک بگیرند و در منافع عمومی اینو در واقع مصرف بکنند، به یک فرد دیگری که نیازمند هست یا در مجالهایی که برای منفعت عامه هست اینو در واقع مصرف بکنند، اونم به نیت دفع مال حرام، نه به نیت این که کار خیری رو انجام داده، نه به نیت احسان و نیکوکاری، بلکه به نیت این که این مال ربا را که بر عاید شده به اون بهش رسیده به خاطر پولی که در بانک گذاشته اینو در واقع به یک صورتی باید دفع بکند و نیت ثواب و نیت صدقه رو در این زمینه نداشته باشد. خود همین که ما از مخوردن مال حرام در واقع پرهیز کرده و اجتناب کرده، خود این عمل در واقع یک عمل نیک و صالحی است که در مقابل این ان شاء الله الله تعالی به اون ثوابی رو عنایت خواهد کرد ان شاء الله. جزاكم الله خیر. بیننده بعدی که مسئله رو بیان کردن از آلمان هستن و شاید این خاص کشور آلمان و یا این خود بیننده هم نباشه و برای خیلی ها رخ میده و گفتن که آیا دست دادن با نامحرم که با نیت بد نباشه و از روی عادت باشه گناه دارد یا نه؟ در مورد مصافحه کردن یا به تعبیرشون دست دادن یا سلام علیک کردن، این مصافحه با دست با فرد نامحرم، این از دیدگاه تمام فقهای اهل سنت و الجماعت و تمام مذاهب این یک امر حرامی هست و در روایات رسول الله صلی الله علیه وسلم از این نهی کردن، بلکه توصیف و تمثیل بسیار سختی رو رسول الله صلی الله علیه وسلم در این زمینه دارن، اونگونه که مخل ابن یسار رضی الله تعالی عنه روایت کرده، در طبرانی این روایت اومده که میگوید که رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودن لأن یطعن فی رأس احدکم بمخیت من حدید خیر له من ان یمس امرأتا لا تحل له، اگر در سر شما یک میخ آهنی فرو کرده بشود بهتر از این است که زنی را که برای شما حلال نیست، یعنی جز محرم های شما نیست، به اون در واقع شما دست بدهید یا اینکه پوستش را لمس بکنید. معنی دست دادن و مصافحه کردن هست، این گناه بسیار سنگینی هست و حتی میبینیم احیانا بسیار از مردم اینو توجیه میکنند که ما قلبمون مثلا پاک نیت بدی رو نداریم و هیچ انگیزه شهوانی هم در وجود ما نیست، فقط یک نوع نمیدونم رسم هست و عادت مردم هست باید این کار رو انجام بدیم. حتی رسول الله صلی الله علیه وسلم که دارای پاکترین قلب بوده، در این هیچ گونه شک و شبهه نیست که هیچ گونه مظنه بدی بر رسول الله صلی الله علیه وسلم نمی رفت، در روایات متعددی اومده که رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند که من هیچ وقت دست یک زن رو لمس نمی کنم. یه روایت حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها در صحیح بخاری هست که میگن ما مست ید رسول الله صلی الله علیه وسلم ید امرأة الا امرأة یملکها، دست رسول الله صلی الله علیه و سلم دست هیچ زنی رو لمس نکرده، یعنی با هیچ کسی، با هیچ زنی رسول الله صلی الله علیه و سلم دست ندادن مگر زنانی که برای رسول الله صلی الله علیه و سلم حلال بودند و محرم بودند، و این دست دادن به زن نامحرم تحت هیچ شرایطی در واقع جایز نیست. انسان در هر چند که در واقع به این گمان باشه که این رسم هست یا عادت هست یا اینکه در دلش هم ولو اینکه عملا همین گونه باشد، واقعا همین گونه باشد، در دلش هیچ گونه انگیزه بدی رو نداشته باشد، باز هم این در واقع جایز نیست و رسول الله صلی الله علیه وسلم در هنگام بیعت گرفتن از زنان که مردان رو با دست دادن و مصافحه بیعت می گرفتن، اما با هیچ زنی رسول الله صلی الله علیه وسلم به گونه ای که دست اون زن رو بگیرد بیعت نکردند و بیعت نگرفتند، بلکه با همون بیعت زبانی در واقع اکتفا کردند. پس بنابراین مسلمانان هم باید به اتباع از سنت رسول الله و دستور رسول الله صلی الله علیه وسلم از این مورد باید پرهیز بکنند ان شاء الله. جزاكم الله خیر. بیننده بعدی گفتن که جماع فموی جایز است یا نه؟ در مورد در واقع یعنی کامجویی جنسی و در زمینه زناشویی
در دایره زندگی زناشویی هیچ گونه محدودیتی وجود ندارد مگر دو مورد را که رسول الله صلی الله علیه و سلم اونها را جز خط قرمزها و محدودیت‌ها و موارد حرام برشمردند. از رسول الله صلی الله علیه و سلم در این زمینه سوال شد که ما در برخورد با همسران خودمون در زمینه مسائل زناشویی چگونه برخورد بکنیم؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند اتق الحیضه و الدبر، از این دو مورد پرهیز بکنید، یعنی این که جماع کردن، نزدیکی کردن در هنگام عادت ماهیانه و مثل اون هست در هنگام خونریزی بعد از زایمان، یعنی در هنگام نفاس، و نزدیکی کردن از راه عقب. این دو مورد را رسول الله صلی الله علیه وسلم حرام قرار دادن. به اجماع فقها و مذاهب اربعه این دو مورد در واقع حرام هستند. غیر از این تمامی موارد دیگر هیچ گونه دلیلی برای حرمتشون نیست، جایز و مباح هستند و بستگی به نظر و سلیقه خود فرد دارد. جزاکم الله خیر. بیننده بعدی پرسیدن که آیا بعد از رکوع باید دوباره دست را بست؟ چرا؟ در مورد بستن دست‌ها در هنگام رکوع، که بعد از رکوع، نه در هنگام رکوع، در هنگام یعنی قامه، که یعنی برخواستن بعد از رکوع هست، اختلاف دیدگاه و نظر وجود داره در میان فقها. و عموم روایاتی که در این زمینه وجود دارد که در این هیچ گونه شک و شبهه نیست، تمام جمهور اهل سنت و الجماعت نظرشون بر این است که دست راست رو در هنگام قیام باید بر روی دست چپ بگذارند و دستها را ببندند. روایات مختلفی در این زمینه وجود دارد، مانند روایت سهل بن سعد هست که میگوید که کان الناس یؤمرون ان یضع الرجل یده الیمنى على ذراعه اليسرى في الصلاه، که در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم امر میشد به مردان، یا به صورت کلی هم زنان در اینجا شامل هستند، که دست راست خودش را بر ذراع دست چپ خودش در نماز بگذارد. این لفظ صلات که در اینجا اومده به صورت مطلق هست، یعنی در حالت قیام. ما میدونیم که در حالات دیگر دستها یک حالت مشخصی رو دارن که ثابت هست، مثلا در حال رکوع دستها باید بر روی زانوها باشند، به صورت کامل زانوها رو باید بگیرن، در هنگام سجده دستها بر روی زمین هستند، در هنگام قعده و تکیه دستها بر روی دوتا در واقع ران گذاشته میشوند. و از این مورد که این روایت سهل ابن سعد حضرت بقیه روایت کرده که در نماز باید دست ببندند، این جمهور فقها نظرشون بر این هست که، البته شاید جمهور نباشند، اکثریت نیستند در این زمینه، که هم در قبل از رکوع دستها باید بسته بشود به این صورت در هنگام نماز، و هم بعد از رکوع، که یکی از این حالتهایی هست که در واقع مشمول این حکم کلی در واقع می شود. این نظر برخی از فقها هست، و برخی دیگر از فقها نظرشون بر این است که نه، بعد از رکوع یک حالت جداگانه هست، یعنی در حالت قیام نیست، یک حالت جداگانه هست، و به صورت کلی خود بستن دستها در نماز به اتفاق مذاهب این جزء سنت ها هست. درست. به اتفاق مذاهب، نه در یعنی بعد از رکوع، حتی قبل از رکوع در حالت قیام بستن دستها جزء سنت های نماز است. فرض کنیم اگر کسی بنابر عذری یا حتی بدون عذر هم دست باز نماز خون، هیچ گونه اشکالی ندارد، نمازش کاملا صحیح است و اعاده نماز بر اون لازم نیست. و این موارد جز مواردی نیستند که اینها رو انسان تیتر بکنه و بزرگ بکنند، اینها رو بر اساس اینها و بر محوریت اینها در واقع اختلافی در میان مردم به وجود بیاد. در مذهب امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه، اون گونه که مرداوی در کتاب الانصاف در واقع نقل کرده، که ایشون گفتن نمازگزار اختیار داره، به اختیار خودش هست که بعد از رکوع دستها رو ببندد یا باز بکند. این وقتی که از رکوع بلند شد، اختیار خودش هست که دستها رو ببندد بر روی سینه، یا اینکه دستها رو باز بگذارد. در مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه، گرچه عموما یعنی علمای احناف و در مذهب امام ابو حنیفه عموم مردم بر این عمل نمی کنند، یک قاعده رو گذاشتن در این زمینه، در کتاب الهدایه اگر اشتباه نکنم این قاعده وجود دارد که هر قیامی که در اون قیام ذکر مسنونی هست، بستن دست در اون قیام هم سنت هست. هر قیامی که در آن قیام ذکر مسنونی وجود دارد، بستن دستها در آن قیام هم جزء سنت ها هست. و همه میدونیم که یعنی در قیام، یعنی در قومه، یعنی بعد از رکوع ذکر مسنونی وجود دارد، سمی الله لمن حمد ربنا لک الحمد، یا بقی از کاری که از رسول الله صلی الله علیه وسلم در این زمینه ثابت شده. بنابر این قاعده یا بنابر این ضابطه که در فقه امام ابو حنیفه رحمت الله علیه نقل شده، اساسا باید که در مذهب حنفی هم دستها رو میبستند. اما
من سراغ ندارم از علمای احناف که کسی چنین فتوایی رو در واقع داده باشه. و در مذهب امام احمد هم عرض کردم که این جزء مواردی هست که اختیار داره فرد که دست‌ها رو ببندد یا نبندد. به هر صورت چه شما دست‌ها رو ببندید یا اینکه دست‌ها رو نبندید، در هر دو صورت نماز شما جایز هست و هیچ گونه مشکلی وجود نداره. اگر دست‌ها رو باز گذاشتید هم کار خوبی رو انجام دادید. نظر جمهور فقها در این زمینه این هست، جمهور و اکثریت فقها نظرشون بر این است که بعد از رکوع دست‌ها باید به صورت باز گذاشته بشود. یک تعدادی دیگر از فقها مانند امام احمد رحمت الله علیه اینو اختیاری قرار دادند و برخی دیگر از فقها هم این رو ترجیح دادند که بعد از رکوع هم جزء قیام هست، یعنی قبل از رکوع و بعد از رکوع حکمش را یکی گفتند و گفتند که سنت از دست‌ها را در واقع ببندید. هر دو گونه رو که شما عمل کردید هیچ گونه اشکالی در این زمینه وجود ندارد. جزاکم الله خیر. در اینجا اتاق فرمان خواهش میکنم که شماره تماس بینندگان عزیز را زیرنویس بکنم و از بینندگانم درخواست دارم که لطف کنید کسانی که میخوان از الان تماس بگیرن لطف کنند سوالاشون آماده باشه و وقتی که تماس وصل شد از طریق تلفن با ما صحبت بکنن، منتظر نباشن صداشون در تلویزیون پخش بشه. جناب مولانا بیننده بعدی گفتن که آدم وقتی که شیطونی یا جنوب میشه آیا باید غسل بکنه؟ در مورد احتلام، احتلام یعنی این که انسانی اعم از این مرد یا زن در هنگام خواب در عالم رؤیا در واقع به ذهنش بیاد و خواب ببینه که عمل جنسی رو انجام میدهد، این از نظر فقهی و در اصطلاح فقهی اسمش هست احتلام. کسی که احتلام بشود از نظر شرعی حکمش چی هست؟ کسی که احتلام شده از دو حالت خالی نیست، از دو حالت خالی نیست. یکی این که بعد از این که بیدار شده اثر احتلام رو میبیند، بعد از این که بیدار شده اثر احتلام رو در واقع میبیند. در این هیچ گونه شکی وجود نداره که این فرد در واقع جنوب هست و باید غسل بکنند. اما گاهی وقت چه بسا که پیش بیاد انسانی بیادش هست که احتلام شده، یعنی بعد از اینکه بیدار شد بیادش هست که خوابی رو در این زمینه دیده بوده، اما اثری از در واقع منی بر لباسش نیست، هرچی نگاه میکند اثری رو نمیبیند. در این زمینه غسلی بر چنین شخصی لازم نیست، غسلی بر چنین چیز شخصی لازم نیست. این در مورد خود احتلام هست. و در مورد اصل خود جنابت به صورت کلی، خود جنابت هر کسی که جناب بشود حکمش این است که باید غسل جنابت رو انجام بدهد. هر کسی که حالت جنابت به اون دست بدهد جنوب بشود باید غسل جنابت را در نزدیکترین فرصت انجام بدهد، بهتر و اولاتر است. هر چه زودتر غسل بکند این بهتر است. الان جنابت با چه چیزی حاصل می شود و در چه صورت های انسان جنوب می شود، دو حالت در این زمینه بیشتر نیستند. حالت اولی حالت جماع هست، این حالت همبستری که زن شوهر با همدیگر همبستری در واقع بکنند، ولو این که انزالی صورت نگیرد، ولو این که زن و شوهر در واقع ارضا نشده باشند، به مجرد این که جماعی صورت گرفته باشه و هم بستر شده باشن در واقع بر اونها غسل واجب هست. به دلیل روایتی هست که در صحیحین هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند اذا جلس بین شعبها الاربع ثم جهدها فقد وجب الغسل. در روایت مسلم یک زیادتی در این زمینه آمده است که ولو لم ينزل، گرچه انزال هم نشده باشد و ارضا نشده باشد باز هم در واقع غسل بر اون در واقع لازم هست. این حالت اول هست. پس بنابراین حالت اولی که غسل بر انسان اهم از مرد و زن واجب میگردد حالت جماع و همبستری هست، ولو این که در واقع ارضا نشده باشند و انزال صورت نگرفته باشه. حالت دوم حالت احتلام هست. حالت احتلام هست که انسان در خواب در واقع این عمل زناشویی رو در خواب ببیند. با همون توضیح قبلا عرض کردم اگر یک چیزی به خاطرش هست اما آثاری رو از احتلام ندیده غسل بر اون لازم نیست. اما اگر یادش نیست که احتلام شده، یادش نیست که احتلام شده، یا این که یادش هست، دو حالت داره، یا این که حال یاد اصلا یادش نیست که احتلام شده، یا این که یادش هست احتلام شده و در هر دو صورت آثار احتلام رو میبیند، در این صورت حتما باید غسل بکند. بنابر روایتی که
در از ام سلمه رضی الله تعالی عنها نقل شده در صحیح بخاری هست که ام سلیم اومدن در محضر رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که ان الله لا یستحی من الحق، گفتن یا رسول الله، الله که از حق در واقع حیا نمی کنند و شرمی نداره پرسیدن سوالات شرعی. سوال کردن فهل علی المرأة الغسل اذا احتلمت، آیا بر زن غسل واجب هست زمانی که احتلام بشود؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند نعم اذا رأت الماء، اگر آبی رو دیده باشه یعنی احساس کرده باشه، یا به تعبیر دیگر اگر انزال شده باشد، در این صورت غسل بر اون در واقع لازم است. این حکم یک حکم مشترک است در میان زنان و در میان مردان. اگر خواب دیده باشند و یعنی انزال شده باشند، ارزال شده باشند، آبی رو دیده باشند یا آثار اون خواب و احتلام رو دیده باشند، در این صورت غسل بر اونها در واقع واجب است. جزاکم الله خیر. تماس بینندگان هم وصله. اولین بیننده رو وصل کنید. السلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. سلام علیکم، سلام باشید. و علیکم السلام، سلامت باشید. درست، من یه سوال در مورد این افراد صوفیه داشتم که مذهب صوفیه ای دارم. من یه کلیپی رو دیدم در داخل تلویزیون که یه افرادی بودن سر بدنشون رو پایین بالا میکردن مثل این افراد کوکی، بعد خود آقای مجیب و رحمان انصاری هم داخل اونا بود، یعنی با اونا داشت همین کار رو میکرد. اگر سوال شرعی دارین ما در خدمت شما هستیم بیننده گرامی. صداتون هم پایینه. اگر سوال شرعی دارین در مورد فقه و شرعی ما در خدمت شما هستیم، در مورد رد شبهات و اینا، اینجا جای بنای فتوا و امور شرعی مردم است و لطفاً مزاحم نشین. تشکر میکنیم. بیننده بعدی رو تماس بگیرین. سلام علیکم، بنای پرسش پاسخ بفرمایید. سلامت باشین، فقط یکم صداتون رو بلندتر کنید. ببخشید، من از یه منطقه تماس میگیرم که مازندرانه، نمیتونم تو نماز جماعت اهل سنت شرکت کنم. به خاطر همین میخواستم سوال کنم که اگه تو نماز جماعت تشیع شرکت کنیم ولی دستمون مجبوریم باز کنیم تو نماز جماعت اهل تشیع دیگه، به خاطر همین میخواستم ببینم اشکالی وجود داره یا نه. یعنی شما خودتون اهل تسنن هستین یا تازه به کاروان اهل تسنن پیوستین؟ چیه هدایت یافته هستم. درست، انشالله پاسخ میدونم. سوال دیگه هم دارین؟ تشکر میکنم از شما. سلام علیکم، بنای پرسش و پاسخ بفرمایین. علیکم السلام و رحمت الله، بفرمایین. السلام علیکم. سلامت باشین، لطفا از طریق گوشی با ما صحبت بکنین و صداتون رو بلند کنین. قربونت برم. میگم یه سوالی دارم به آقای عبدالخالق دهقان. بفرمایین، صداتون رو میشنویم. اگر سوال شرعی باشه البته. باشه، سوال شرعی. یه بار دیگه این سوال من از شما کردم و او آقای که دیگه جوابمون داد ولی درست متوجه نشدم. درست. اگه من یه بار دیگه به خودتون سوال کردم، گفتم من بچه اول خانواده بودم. خب آقای شما کنم، من تمام زحمت ها را من کشیدم با برادر دومی. بعد بابام با مادرم اینا آمدن تمام به سا ارث میراث تقسیم کردن بین برادری دوتی آخری. بعد آقای که شما هست کنم بعد که دوتی آخری بهشون دادن، بعد هیچ مشورتی هم با من نکردن تو مثل این کار بکنیم. بعد من الان قطع رابطه کردن، یعنی دیگه اصلا سلی رحمه به جا نمیارم. حتی مخواستن برن به حساب مکه، من نرفتم، اومدم نرفتم، حتی از مکه که بازگشتم من نرفتم. فرض این مخواستم ببینم حکمش چیه، باید چه کار کنیم. ما اونا تو راه نمیان، یعنی اونا به حساب نمیان با من مشورت کنن که بگن ما این کاری که کردن تموم هم شده رفته، حالا این حکمش. درست، دستتون در من. سلامت باشین، تشکر میکنم از شما. ولی سوال ندارین در این زمینه دیگه. سوال واضحه، انشالله پاسخ رو دریافت میکنین. تماس بعدی بیننده رو بس کنید. سلام علیکم، بنای پرسش پاسخ بفرمایید. علیکم السلام و رحمت الله، بفرمایید. لطفا از طریق تلفن با ما صحبت بکنید. سلام علیکم، بفرمایید. علیکم السلام و رحمت الله. تماس بعدی بیننده رو بس کنید تا بیننده متوجه باشن کلی طول میکشه.
سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ در خدمت شما هستیم. میبخشی، من شیعه هدایت یافته هستم. باید یه سوالی داشتم، خواستم بدونم در عید فطر و مناسبات عید قربانی چیزا، یعنی میشه با اقوام و خویشاوندان رفت آمد داشته مشارکت کرد؟ سوال دیگه هم دارین؟ الو، سوال دیگه هم دارین در این غیر از این سوال؟ نه خیلی ممنون، سلامت باش. تشکر میکنم شما. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ در خدمت شما هستیم. علی رضا خیلی سوال داشتم. بفرمایید، در خدمت شما هستیم. ملاهی هستم. سوالتون؟ در مورد سود بانکی میخواستم بپرسم. سود حج عمره. سود حج عمره، بله؟ الان که تو ایران حج هم متاسفانه بست است. یه سوال داشتن امرو دستید حج عمره. بله، سوالتان؟ سودایی که مثلا بانک میده در مورد چی حج؟ الو. بله، دنبال سوالتان بگید. سودهایی که بانک میده برای رفتن به حج؟ درباره حج عمره. بله بله، حج عمره و تیفر اون سودا که حج عمره برای ما میدی، ما حل تصنون نزدی. درست. اون سودا که درباره حج عمره برای ما میده، ما میتونیم به تیفر اون پولا برای وقتی ماشین های ما جنیبه میشن یا چی میشن، میتونیم اون پولا برای دولت دیگه برگرده یا نه؟ درست. سوال دیگه هم دارین؟ سوالی دیگه ندارم، خیلی ممنون. سلامت باشین، تشکر میکنم. سلامت باشین. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ در خدمت شما هستیم. سلام استاد، خوبی؟ سالمی؟ سلامت باشین، در خدمت شما هستیم. ببخشید یک سوال داشتم. بفرمایید، سوال شهری اگه هست در خدمتتون هستیم. یکی از فامیلای ما زن خواهرزاده شو برده بود، باش ازدواج کرده بود، یعنی فرار کرده بود. خب الان نزدیک 3-4 تا بچه داره، اینا طلاق هم نگرفته با شوهر قبلی. میخواستم ببینم اینا ببخشید یعنی به چه صورت بود؟ یعنی اون زن شوهر داشته با کسی دیگه فرار کرده یا بدون اجازه ولی امرش فرار کرده؟ بله، شوهر داشت منتها با یکی دیگه که دایی شوهرش هست فرار کردن. خب بله، الان 5 تا بچه دارن. درست. میخوام بفهمم که شبیه چیه. و یک سوال دیگه هم داشتم. بفرمایید. که مردگان که قبلا از دنیا رفتن وفات کردن، این هایی که میمیرن بخشین صداتون سوال دوباره بپرسین، یکی می صدا برای من واضح نیست متاسفانه. این مردهایی که قبلا مردن، بله، دنیا رفتن، اینایی که الان میمیرن، همین که بمیرن، مردهای قبلی رو میبینن یا نه در عالم برزخ؟ درست. متشکرم. سلامت باشین. سلامت باشین. تماس بعدی بیننده رو بس کنید. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. بله، سلام علیکم رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله. با تماس میشم. در خدمت شما هستم. من استاد بزرگوار دکتر آی واقعا درجه شهادت داره یا نه؟ بخشین خیلی سریع گفتین، من متوجه نشدم. سوال اولتون دوباره پرسید. روزه نوروز ذوالحجه، روزه گرفتنش، آیا واقعا درجه شهادت داره یا نه؟ متوجه شدین شیخ؟ درجه شهادت داره یا نه؟ روزه گرفتن ذوالحجه. بله. نوستیم است که آیا ما میتونیم به خاطر کشتن مرچه از دوای حشره کش استفاده کنیم؟ ما میتونیم که مرچه ها را از بین ببریم چون نخوانیم مجاد مرچه پیدا شده. سال بعدی؟ و سوال بعدی ما ایست که
چیکار کنیم که یک حافظه قوی داشته باشیم و چی را بخوانیم که از وسواس و چیزهای کفرآمیز که دل ما پیر میشه به شرط نجات برسیم. دیگر از آخر از استاد خواهش میکنم که بر ما دعا کنم. سلامت باشه. خدا حافظ. سلامت باشین. تشکر میکنم از شما. تماس بعدی بیننده رو بست کنید. سلام علیکم. برنامه پرسش پاسخ در خدمت شما هستیم. سلام علیکم. خسته نباشید. وعلیکم السلام. سلامت باشین. من دو تا سوال داشتم راجع به نماز بود. بفرمایید. سوال اولتون؟ سوال اولم هر نمازهای چهار رکعتی دو تا تشهد داریم. ما بین این دو تا تشهد نمیتونیم پاهامونو به صورت عمودی بذاریم. ما باید چجوری باید پاهامونو بذاریم که درست باشه، مثلا اشکال به نماز ایجاد نکنه؟ این سوال اولم، چون من قبلا نماز نمیخوندم، من شیعه هدایت شده هستم ولی الان میخوام نمازمو درست بخونم. این درست. سوال اولم. یعنی سوال دومم کیفیت نشستن در حالت التحیاتو میپرسید شما؟ گذاری بله، پامون بله. دار میکنه که نمیتونه صدا عمودی بشه. بله. سوال دومتون؟ سوال دومم اکثر موقع مثلا لباسای زمانی که از سجده بلند میشیم لباسمون گیر میکنه به پامون، تو نماز میدفتیم. آیا اشکال داره برای نماز باید از نو شروع کنیم؟ چون برای من خیلی وقت پیش اومده لباسم بلند میمونه زیر پام میفتم تو نماز. درست. خیلی ممنون. سوال دیگه ندارین؟ تشکر میکنم از شما. خیلی ممنون. سر بلند سلامت دنیا و آخرت باشین. سلامت باشین. همچنین شما سلامت باشین. تماس بعدی بیننده رو بس کنید. سلام علیکم. برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. سلام علیکم. بفرمایید بیننده گرامی. صدای شما بس شده. تماس بعدی بیننده رو بس کنید. سلام علیکم. برنامه پرسش پاسخ بفرمایید. یک چند سوال داشتم. سوال اولتون؟ سوال اول من نمی عمید شیخ صاحب بگیرم چی کنه نمی اطاعت شوهر چی رقم است؟ این سوال اول. درست. سوال دویم هم که همین شوهرم زیاد قایم دختر و قایم نامحرم گپ میزنه، بسیار جگرخون میشن در خانه، ما قطیش یعنی گپ میزنم، ما جنجالش میکنم، آیا این گناه؟ سوال بعدی؟ من در سوال بعدی منی پدرم فوت کرده، مرا میگه که پیسه روان نکده بیاده رای در مادرت، خلاص در دستی ما آمدی، خانه شوهر که آمدی خلاص دیگه، با مادر پدر دیگه خلاص حق نداره. درست. سوال دیگه دارین؟ دیگه امی نمازی که سیاسر میخوانه، آیا قایم مرد یک برابر است امی پایشه امی یک زن؟ دمه میگه که این درست نیست نمازی تو که میخوانی. نماز چی؟ نماز زن و مرد یعنی؟ نمازی که امی زنا که میخوانه باید سینش پیشه برش میگه در زمین میگه امی تا بچسبانی و چی بگه امی جپورا میزنه. درست. سال واضح. دیگه یک بیادرم صغیر، چند بیادره صغیر دارم، یک چهار ریال برش روان کردم، بریم تانه میتا میگه چرا روان کردم، میگه چرا دمان میتی ما بخورم، میگه چرا در بیادر روان کردم، میگه. درست. بازی میشنوم از برنامه شما که تعدی شوهر بکنی پنج وقت نماز با وقتش بخونی آیا جنت میری؟ آیا من میتونم چطوری ما تعدی شوهر بکنم؟ اما توضیح بدیم با ما. درست. ان شاء الله. تشکر میکنم از شما. خداوند سلام باشه. برنامه‌تون کامیاب کنه. آخرین تماس بیننده رو بس کنید. سلام علیکم. برنامه پرسش پاسخ بفرمایید. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. در خدمت شما هستیم. سوال ما این بود که مثلا یک شخصی که دچار وهم شده است، هر طور مثلا فکرش با آخرت مثل یا مرد میرسه وهم زده میشود، میترسد در باره میکم کرد. یعنی برای درمانش میخوای درمان ترس؟ ترس و خوف؟ بله بله برای درمان ترس. درست. سوال دیگه ندارین؟ نه. تشکر میکنم از شما.
بینندگان عزیز، اینجا سوال‌ها را متوقف می‌کنیم و اگر انشاءالله وقت شد دوباره تماس شما بینندگان را می‌گیریم. در اینجا با هم یک میان برنامه کوتاه می‌بینیم، دوباره باز خواهیم گشت، در خدمت شما عزیزان خواهیم بود. با ما باشید. سلامی بر عمر فاروق، سلامی بر عمر فاروق. تو حق را به جایش چه زیبا نشاندی ای فاروق، جوار پیمبر و صدیق ماندی ای فاروق. تو حق را به جایش چه زیبا نشاندی ای فاروق، جوار پیمبر و صدیق ماندی ای فاروق. تو فاروق آدم و یار نبی المصطفى، سلامی بر عمر فاروق، سلامی بر عمر فاروق. تو حق را به جایش زیبا نشاندی ای فاروق، جبار پیمبر و صدیق ماندی ای فاروق. تو فاروق اعظم و یار نبی المصطفی، سلامی بر عمر فاروق، سلامی بر عمر فاروق. شجاعت تو حسبان زد و زیبا ای فاروق، عدالت تو دریا ای فاروق. تو داماد شیر خدا مرتضایی ای فاروق، سلامی بر عمر فاروق، سلامی بر عمر فاروق. شجاعت تو از زبان زد و زیبا ای فاروق، عدالت تو تو داماد شیر خدا مرتضایی ای فاروق، سلامی بر عمر فاروق، سلامی بر عمر فاروق. کلام تو با وحی بود و موافق ای فاروق، برای خلافت تو بودی لایق ای فاروق. چه زیبا زیستی وقت خلافت ای فاروق، سلامی بر عمر فاروق، سلامی بر عمر فاروق. تو حق را به جایش زیبا نشاندی ای فاروق، جبار پیمبر و صدیق ماندی ای فاروق. تو فاروق سلامی بر عمر فاروق، سلامی بر عمر فاروق. زنام تو لرزان دنیان کفار ای فاروق، ز فضل تو ایران و روم از دین دار ای فاروق. به حق که نماد رشادت بودی ای فاروق، سلامی بر عمر فاروق، سلامی بر عمر فاروق. عدالت آوردی، شجاعت آموختی، زمین شد نورانی، زنام زیبا عدالت آوردی، شجاعت شد نورانی، زنام زیبا خدایا به نامت شجاعی بیاور چون فاروق، ز تکبیر و نامت بگردان دلاور چون فاروق. کنون زاهدان شد منور ز نامت ای
فاروق، درود و سلامی ز جمع همه باد بر فاروق، سلامی بر عمر فاروق، سلامی بر عمر فاروق، تو حق را به جایت زیبا نشاندی ای فاروق، جبار پیمبر و صدی مندی ای فاروق، تو حق را به جایت زیبا نشاندی ای فاروق، جبار پیمبر و صدی مندی ای فاروق، تو فاروق آدم و یار نبی المصطفی، سلامی بر عمر فاروق، سلامی بر عمر فاروق. عرض سلام و خسته نباشید مجدد دارم خدمت شما بینندگان عزیز. جناب مولانا بیننده‌ای که گفتن از شیعیان هدایت یافته هستن و از مازندران، سوالشون این بود که میتونن در نماز جماعتی که با شیعه هست شرکت بکنن و دست باز نماز بخونن، چون که امکان شرکت در نماز جماعت با اهل سنت رو ندارن؟ در مورد نماز شیعه اساسا بنابر تفاوت اعتقادی که دارن در اصول دین و اصول ایمان با هم دیگر تفاوت دارن، بسیار از مواردی رو که در عقیده اهل سنت و جماعت شرک شمرده می شود و خلاف شرع هست، برعکس در مذهب شیعه چه بسا که برایش فضائل خیلی زیادی رو هم در واقع تراشیده باشند، هم از نظر اعتقادی و هم از نظر فقهی هم در مسائلی اختلاف وجود داره. در مورد نحوه وضو گرفتن که وضوی شیعه از دیدگاه اهل سنت و جماعت با توجه به آیات و روایات در واقع صحیح نیست، در مورد شکننده های وضو با هم دیگر در واقع اختلاف دارن، اقتدا به امام شیعه جایز نیست. یعنی خواندن نماز در جماعت شیعه برای کسی که از اهل سنت و جماعت هست اقتدا به امام شیعه از نظر شرعی بنابر مواردی که عرض کردم جایز نیست. ایشون تنها در خونه خودشون نماز بخونن به صورت فرادا اولاتر و بهتر هست. این قطعا این کار رو باید انجام بدن، یعنی خودشون در خانه نماز بخونن به صورت تنهایی، حداقل خودشون با برادرهایشون با اهل خانوادهشون با همسرشون میتونند که نماز جماعت رو در واقع بخونند. اما این که برون در مسجد شیعه پشت سر امام شیعه اقتدا بکنند، از نظر فقهی نمازشون درست نیست و واجب الاعاده هست، یعنی لازم هست که ایشان نماز رو دوباره اعاده بکنند. نمازی رو که در جماعت شیعه بخونند وقتی که دیده و دانسته و بعد از این که این اطلاع به اون رسیده که نماز پشت سر امام شیعه جایز نیست، اگر نماز بخواند نمازش رو باید دوباره اعاده بکند و اون نماز کفایت نمی کند. درست. و به نظر من هم حتی در خود مذهب تشیع هم خیلی از شیعیان عادی پشت سر یک امامش نماز نمی خونن، یعنی چون که شاید مرجع تقلیدشون فرق میکنه. این برای خیلی عادی باشه، عادی است که شاید جماعتی برپا است در این مسجد تشیع ببینن چند نفر دیگه تکی و انفرادی نماز می خونن. زیاد جای تعجب هم نیست. بیننده بعدی گفتن که من بچه اول خانواده هستم و تمام زحمات و مخارج خانواده‌ام بر دوش من بوده و من کشیدم تمام زحمات را و یکی از برادران دیگرم، اما گفتن پدر و مادرم ارث و میراث را برای بچه‌های آخری دادن و
به اونها بین اونها تقسیم کردن. من به خاطر این مسئله با اونها قطع رابطه کردم و الان صله رحم رو به جا نمی آورم. ایشون کاری رو که انجام دادند، یعنی به عنوان فرزند ارشد خانواده یا برادر بعدیشون فرزند دوم خانواده، و این کاملا طبیعی هست که در ابتدای زندگی وقتی که ایشون از همه بزرگتر بودند، خواهر و برادرانشون در واقع کوچکتر هستند، عموما این گونه هست که در واقع زحمت های خانواده بیشتر بر دوش برادر اول یا فرزند اول یا دوم هست تا برسد به فرزندانی که بعداً به دنیا آمدند. این کاملا یک امر طبیعی هست و این یک نوع احسان هست و یک نوع همکاری هست و یک نوع در واقع صله رحم هست، یک نوع به جا آوردن حق پدر و نیکی و احسان به پدر و مادر هست که ثوابش رو انشاءالله ایشون دریافت خواهند کرد، هم در دنیا و هم در روز قیامت. یعنی همان خدمتی را که شما برای پدر و مادرتون کردید یا کمک کردید به پدر و مادر در اداره زندگیشون، در اداره خانواده، به خواهر و برادرای کوچکتر خودتون در واقع رسیدید، مطمئن باشید که حتی در زندگیتان قبل از قیامت الله متعال ثواب این را و تأثیر این را در زندگی شما ایجاد خواهد کرد. یعنی همان احسانی را که شما به برادرانتون کردید، به خواهرانتون کردید و همون صله رحم و احسانی را که شما به پدر و مادرتون کردید که اونها رو یاری کردید در امر تربیت بقیه خواهر و برادرانتون یا در اداره زندگی یا در اداره خود خانواده، مطمئن باشید که فرزندان شما در زندگی شما این کار رو خواهند کرد. و اگر فرزند هم نداشته باشید، مطمئنن الله متعال کسی رو برای شما میسر میکند که این نیکی و احسان شما رو در واقع جواب بدهند. و هیچ گونه نیکی را و احسانی را و ولی اینکه به اندازه یک ذره هم باشد، الله متعال اون را بی پاسخ نمیگذارد. چه به پدر و مادر این احسان را کرده باشید، به برادر و خواهرانتون باشد، چه به یک فرد بیگانه باشد. این در مرحله اول. مرحله دوم، تعبیری که شما داشتید که میراث را تقسیم کردن، این جز میراث نیست. یعنی اسم میراث گذاشتن بر این مال از نظر شرعی درست نیست. یعنی مالی را که پدر و مادر در حیات خودشون تقسیم میکنند، این یک نوع هبه هست، یک نوع در واقع هدیه هست و نمیشه گفت که اسمش را میراث بگذاریم. پدر و مادر از نظر شرعی باید مراعات بکنند، این یک حکم شرعی هست که باید مراعات بکنند. یعنی در مهر و محبت خودشون، یعنی حداقل در ظاهر رفتار خودشون، یا اینکه در موارد هدیه دادن و بذل و بخشش در امور مادی باید حتما مراعات بکنند، تا اینکه در میان برادران و خواهران در واقع دلرنجی در به وجود نیاد. فردی اومد پیش رسول الله صلی الله علیه وسلم و گفت که رسول الله، تو شاهد باش که من این برده خودم را به فلان فرزندم بخشیدم. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند که آیا به تمام فرزندانت این هدیه را دادی و این بخشش را دادی؟ گفت نه یا رسول الله، فقط همین یک بچه را من بیشتر دوست دارم، این برده را میخوام به این فرزند خودم بدم. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند که مرا بر ظلم شاهد نگیر. یعنی این کاری هست که شما انجام میدی ظلم ناروا هست، مرا شاهد نگیر. و بعد از این رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند که اعدلوا بین ابنائکم، در میان فرزندانتون عدالت رو برقرار بکنید. آیا مگر دوست ندارید که آنها در بر و احسان و نیکوکاری و صله رحم برای شما برابر باشند؟ یعنی مگر دوست ندارید که تمام فرزندان شما به شما احسان بکنند، نیکی بکنند؟ اگر این رو دوست دارید، پس بنابراین شما هم در رفتار خودتون، در بذل و بخششی که دارید، در هدیه دادنتون، در تقسیم میراث به تعبیر این بینندهمون، باید اون مساوات رو در میان برادران در واقع تقسیم، یعنی مد نظر قرار بدهم. این وظیفه پدر و مادر هست. الان اومدیم پدر و مادری این مورد رو انجام ندادند، یعنی کار خلاف شرعی رو انجام دادند، اون گونه که باید و شاید مال را باید به مساوی تقسیم می‌کردند، اون گونه در واقع نکردند. البته این نکته رو من توضیح بدن، اگر یکی از فرزندان نیاز بیشتری رو داشته باشه، هیچ گونه اشکالی ندارد که پدر و مادر به اون فرزند خودشون بیشتر بدن. به طور مثال فرزند اول خانواده، فرض کنیم که
در واقع کسب و کاری رو ندارد یا اینکه بچه بیشتر دارد و نیازمند هست، خب به اون در واقع بیشتر یعنی بدهند هیچ گونه اشکال شرعی نداره. یا فرض کنیم یکی از بچه‌هاشون در دانشگاه قبول شده، مجبورن هزینه دانشگاهش رو بپردازن، در صورتی که برادر دیگر فرض کنیم که بیکار هست یا اینکه اصلا نیازی به این نداره، اما برادر دوم بنابر موقعیت خودش نیازی بیشتری رو داره، اگر بیشتر به اون بدن یا هزینه دانشگاه و تحصیلش رو بدن هیچ گونه اشکال شرعی در این زمینه وجود نداره. اما هدیه هایی که هدیه صرف هست، یعنی بدون دلیل هست و بدون نیاز هست، باید سعی بکنن تا جایی که ممکن است اینها باید به صورت مساوی در میان تمام فرزندان دختر و پسرشون تقسیم بشه. اون هدیه ای که میدهند این حکم میراث رو ندارد که به برادر دو برابر بدند و خواهر مثلا سهمیش نصف سهمیه برادرشون باشه. بالفرض این که پدری عدالت رو برقرار نکرده در میان فرزندان خودش، به یکی از فرزندان خودش بیشتر داده باشه، این به هیچ عنوان توجیه قابل قبولی و عاقلانه نیست برای در واقع هجر پدر و مادر، برای ترک کردن پدر و مادر، برای بی احترامی به پدر و مادر، برای این که ما در مقابل احترامی رو که باید داشته باشیم، صله رحمی رو که باید داشته باشیم، اون احسان و نیکویی رو که داشته باشیم، به هیچ عنوان اجازه نداریم که این رو در مقابل عمل ناشایست پدر و مادر یا بی‌عدالتیشون این احسان و نیکی رو از اونها در واقع دریغ بکنیم، ولو اینکه پدر و مادر در واقع بی‌عدالتی کرده باشن. بالفرض این که من فرض رو بر این میگذارم که پدر و مادر از خودشون مالی نداشته باشن که در میان فرزندان بدهن، پدر اومد به زور از برادر بزرگتر که حق برادر بزرگتر بود، مال برادر بزرگتر بود، اونو گرفت و به برادر کوچکتر داد، حق شخصی و مسلم خودش رو داد، باز هم این برادر بزرگتر حق ندارد که به پدر و مادر بی احترامی بکند و با اونها قطع رابطه بکند، زیرا که رسول الله صلی الله علیه و سلم می‌فرماند که انت و مالک لابیک، هم خودت و هم مالت مال پدرتون هستید، یعنی پدر حق تصرف و دخل و تصرف را هم در مورد خودت داره و هم در مورد مال خودت. مال دنیا هر چند که زیاد باشه اندک هست، ارزش این رو نداره که کدورتی در دل شما به وجود بیاد یا به خاطر این مال شما بخواهید که پدر و مادرتون رو ترک بکنید یا کدورتی رو و غم و رنجشی رو بر قلب پدر و مادرتون در واقع بنشانید. و این رو بیاد داشته باشید که تمام تعامل شما، برخورد شما با پدر و مادر، اینها ثبت هست. آیا شما دوست دارید که بعد فرزندان شما زمانی که بزرگ بشن در این سن کهنسالی که شما رسیدید به خاطر مصلحتی که پدرتون دیده حالا یک بخشی از مالش رو داده به یک فرزند دیگر؟ من عرض کردم اگر بدون مصلحت باشه، بدون دلیل باشه، یک کار گناهی است که گناهش برمیگرده به خود اون پدر، این دلیل نمیشه که شما هم در حق پدر در واقع کوتاهی بکنید. این مال دنیا این ارزش را در واقع ندارد و عرض کردم که مطمئنا برخوردی که شما با پدر و مادرتون دارید اینها ثبت می شود و فرزندانتون بعدها با شما همین برخورد را دارند. شما با یعنی سعه صدر برخورد بکنید با بخشش. اگر این کار را یک فرد بیگانه ای انجام میداد، مال شما را به ناحق می گرفت، سزاوار بود که شما ببخشید، معاف بکنید و اون را به قول معروف حلالش بکنید. و زمانی که پدر هست و مال شخصی خودش بوده، کسب و کار خودش هست، ولی اینکه کسب و کار همش که شما باشه، بنا بر مصلحت اون را به یکی از فرزندان دیگر داده، من توصیه می کنم که شما این ناراحتی رو از دلتون بیرون بکنید، این حق رو به پدر و مادرتون در واقع بدهید، بنابر نیازی بوده که داشتن، بنابر مصلحتی بوده که دیدن، و انشاءالله شما رفت و آمدتون رو با پدر و مادرتون از دوباره از سر نو بگیرید، بروید معذرت خواهی بکنید از پدر و مادرتون، مطمئن باشید که ثوابش رو، تأثیرش رو هم در دنیا خواهید دید و هم در آخرت. و من مطمئنم 100% اگر شما بروید عذرخواهی بکنید پیش پدر و مادرتون و روابطتون از سر نو بگیرید، صله رحم بکنید، به پدر و مادرتون احسان و نیکی بکنید، الله متعال شما رو در زندگیتون انشاءالله حتما خوشبخت و سعادتمند خواهد کرد. انشاءالله جزاکم الله خیر. بیننده بعدی هم که گفتن از شیعیان هدایت یافته هستن، سوالشون این بود که در روزهایی که جشن هست و شادی مثل عید فطر و عید قربان، آیا می شود به رابطه با خویشاوندان و اقوام نزدیک خود رفت؟
که طبیعتاً از مذهب دیگه باشه. بله، اشکالی نداره، ولی اینکه پدر و مادر و یا خویشاوندان از مذهب شیعه باشن، ارتباط با اونها، رفت و آمد کردن با اونها، صله رحم کردن و جویای حال اونها شدن، نه تنها اینکه اشکال شرعی نداره، بلکه وظیفه فرزندان هست و وظیفه مسلمانان هست که باید صله رحم رو انجام بدهند، ولی اینکه خویشاوندانشون از مذهب دیگر باشن، مذهب شیعه رو در واقع داشته باشن، رفتن در عید و در مناسبت ها و در جشن ها شرکت کردن در عروسی ها هیچ گونه ممانعت شرعی ندارند، مگر اینکه در اونجا یک بدعتی وجود داشته باشد، محرمات شرعی وجود داشته باشند، فسق و فجور و گناهی وجود داشته باشد، به این خاطر شما میتونید که امتناع بکنید. اما صرفا به خاطر این که پدر و مادر یا خویشاوندانتون شیعه هستند، شما اجازه ندارید که در واقع از رفت و آمد پیش اونها و صله رحم از اونها در واقع این صله رحم را و رابطه خویشاوندی خودتون رو اجازه ندارید که قطع بکنید. درست. جزاکم الله خیر. البته این عرض کردم، مگر این که در واقع منجر به یک ممنوعیت شرعی باشد، به طور مثال یک محرمات شرعی در اونجا وجود داشته باشند، یا اینکه بیم این رو داشته باشد که فرزندانش متاثر بشوند از آداب و رسومی که مثلا شیعه ها دارند، از مراسمی که شیعه ها دارند و مخالف با توحید و یکتاپرستی هست، اگر بیم این رو دارد، به خاطر این مسئله میتواند که امتناع بکند، حداقل در چنین موارد شرکت نکند. اما اگر چنین محظوریت ها و ممنوعیت های شرعی وجود نداشته باشند، میتواند که به ملاقات پدر و مادر یا بقیه خویشاوندانش برود. درست. جزاکم الله خیر. بیننده بعدی پرسیدن که سودی که بانک میگیره از ما به خاطر رفتن به حج یا عمره، آیا ما میتونیم این سودها را دوباره به خود دولت برگردانیم؟ سود در واقع حج یا عمره، یعنی ثبت نام، کسی که ثبت نام کرده برای حج یا برای عمره که متاسفانه خیلی دیر یعنی ترتیب اثر داده می شود، چه بسا سالها این پول در انتظار بماند و دولت از این پول، یا دولت یا بانک یا هر مؤسسه‌ای که در واقع متولی ثبت نام بوده، از این پول در واقع سوء استفاده می کنند به این طریق و بعد از چندین سال اون فرد رو به حج می برند، و در مقابل در هنگامی که عملا قرعه کشی بشود و نوبت حجشون فرا برسد، یک مبلغی رو در واقع اضافه بر اون مبلغی که قبلا اونها پرداخت کرده بودند، اضافه بر اون مبلغ به اونها در واقع میدهند. که این بیننده سوالشون است که این سود حج حکمش چی هست؟ این از نظر شرعی که سود پول هست، در این هیچ گونه شک و شبهه‌ای وجود نداره. درست. سود پول هست، هیچ گونه شک و شبهه‌ای وجود نداره. بنابر قواعد شرعی که در ابتدای برنامه من عرض کردم، این جزء مواردی هست که حرام هست. یعنی هر گونه سودی که از پولی که شما به کسی دیگر قرض دادید، از اون دوباره اینو دریافت میکنید، این در واقع جزء موارد ربا شمرده میشود و استفاده از اون در اساس برای شما جایز نیست. اما با توجه به این که شما این پول را به عنوان ذخیره یا پسنداز در بانک نگذاشتید و تصمیم شما هم این نبوده که در واقع از این پول سودی به شما برسد، شما به نیت انجام فریضه حج یک پولی رو به یک شرکت یا دولت یا مؤسسه دولتی در واقع دادید که شما رو در واقع به حج ببرند، هدف شما تجارت نبوده، هدف شما صرفا رفتن به حج بوده و اصلا شاید هم امید این رو نداشتید که یک روزی به شما یک چنین سودی رو در واقع بدهند. همون گونه که عرض کردم، شما می توانید این پول رو بگیرید و سعی بکنید که این رو در جای عمومی مصرف بکنید. حتی مواردی که ایشون اشاره کردن به نظر من اشکال چندانی رو هم نداره، که اگر یک سری مالیات هایی هست که به زور از مردم گرفته می شوند، مانند جریمه هایی که چه بسا بیمورد باشه، بخواند که خود این پول رو در این زمینه صرف بکنند، به نظر من اشکال چندانی در این مورد انشاءالله که نخواهد داشت. جزاکم الله خیر. البته در موردی که وقتی که حج میاند، یعنی معمولا فتوای خود علما در داخل ایران این هست که اون مبلغ پولی رو که اضافه، یعنی خود به خود اون اضافه میکنن در همون بر روی فیش حج، در واقع عموم علما نظرشون بر این است که اون پول رو در راه حج مصرف نکنن، چون که به هر صورت یک پولی هست که در اون یک شک و شبهه ربا در واقع وجود دارد، این اون پول رو در ایام حج مصرف نکنن، یعنی این که جز خرج و مخارجشون در سفر حج نباشه و به همون مقدار اگر سر شد، به همون مقدار رو در واقع جدا بکنن و صدقه بدن و در جای دیگر مصرف بکنن. این فکر میکنم علمای فتوایی هست که علمای داخل ایران این فتوا را دادند. درست. جزاکم الله خیر. بیننده بعدی گفتن که یکی از فامیل هاشون زن خواهرزاده اش را که پسر خواهرش میشه را برده و با اون ازدواج کرده،
و الان 3-4 تا هم بچه دارد. حکم این ازدواج چیست؟ تا زمانی که اون شوهر قبلی اون خانم در واقع طلاق نداده باشه اون فرد رو، یعنی اینکه خانم بنابر دلایل شرعی و دلایل قانونی از دادگاه شرعی طلاق نگرفته باشد، ازدواجشون ازدواج صحیحی نیست. ازدواجشون ازدواج صحیحی نیست تا زمانی که شوهر قبلی طلاقش نداده یا از طریق دادگاه بنابر دلایلی طلاق خودش را نگرفته باشد، ازدواج کردن با مرد دیگری از نظر شرعی جایز نیست و این ازدواج ازدواج کاملا نامعتبری هست و دقیقا مثل زنا هست که هیچ گونه وجاهت شرعی و جواز شرعی را ندارد. درست. جزاکم الله خیر. بنده بعدی گفتن که مرده هایی که جدید فوت میکنن، آیا مرده هایی که قبلا فوت کردن رو میبینن در برزخ؟ عالم برزخ یک عالمی هست که در واقع ویژگی های اون عالم را، عالم برزخ را و جهان آخرت را به صورت کلی ما نمیتوانیم که با معیارهای عقلانی خودمون یا با معیارهای دنیوی خودمون در واقع بسنجیم. یک جهانی دیگر هست، عالمی دیگر هست با معیارهای دیگر و با قوانین دیگر و با کیفیت کاملا خاص به خودش رو دارد. در زمینه اینکه آیا مردگان در روز قیامت یا به صورت کلی بعد از وفاتشون، قبل از برپا شدن قیامت، آیا همدیگر را زیارت میکنند، میبینند، در این زمینه روایات متعددی در واقع وجود دارند که بسیار از اونها صحیح هستند یا حسن هستند، مانند روایتی که حضرت ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنه روایت کرده که در اون روایت اومده زمانی که انسان مؤمن میمیرد، اهل رحمت این بندگان صالح الله متعال در اونهایی که در عالم برزخ هستند، اونها به استقبال این روح در واقع می آیند. یعنی زمانی که یک فردی تازه فوت می کند، مردگانی که قبلا در واقع فوت کرده بودند و اهل رحمت بودند و اهل بهشت بودند، اونها به استقبالش در واقع می آیند. و در این روایت اومده که اون کسانی که قبلا مرده بودند از این مرده تازه وارد سوال می کنند که فلانی حالش چطور هست، میگه که خوبه، فلانی زنده هست و فلانی، سوال می کنند از زندگان، تا اینکه مثلا سوال می کنند فلانی مثلا حالش چطور هست، میگه فلانی که خیلی وقت قبل از من مرده بوده، میگن که پس پیش ما نیومده، پس حتما اهل جهنم بوده. در این روایت اومده وقتی سوال میکنه که فلانی میگوید که قبل از من فوت کرده و این اهل بهشت و انسانهای نیکوکار و صالح، وقتی که اون را ندیدن میگوید که حتما اون رو جای دیگر بردن، یعنی اون رو بردن در جهنم. این روایت رو عرض کردم که در طبرانی این رو نقل کرده و شیخ آلبانی رحمت الله علیه این روایت رو گفتند که صحیحه. و روایت دیگری در این زمینه هست، مانند روایت ابو قتاده در سنن بیهقی هست که دقیقاً یک چیزی رو در این مورد هست که رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند که وقتی که فردی از شما برادر مسلمانش را غسل و کفن میدهد، به صورت دقیق اون را غسل و کفنش بدهد، این کفنش را در واقع درست و کامل بکند. در ادامه روایت اومده که فانهم یتزاورون فی اکفانهم، که مردگان در روز قیامت با همین کفنهای خودشون با هم دیگر در واقع ملاقات میکنند. به صورت کلی این ثابت هست که مردگان بعد از اینکه میمیرند، اگر اهل بهشت باشند، در یک جایی هستند و همدیگر رو ملاقات میکنند و این مرده ای که تازه از دنیا رفته و به جمع مردگان پیوسته، حال و احوال زندگان رو از اون میپرسند و همدیگر رو ملاقات میکنند. این مورد ثابت هست از حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم. جزاکم الله خیر. بیننده بعدی گفتن که روز گرفتن نهم ذوالحجه آیا درجه شهادت دارد یا نه؟ به صورت کلی چنین چیزی وجود نداره که روزه گرفتن نهم ذوالحجه یا روزه گرفتن نه روز اول ذوالحجه در واقع چنین فضیلتی رو داشته باشه که به مقام شهادت یا شهید انسان برسه. به صورت کلی عرض کردم که در این زمینه روایات متعددی از رسول الله صلی الله علیه و سلم به صورت کل دهه ذوالحجه یا به صورت یا خاص برای روز نهم ذوالحجه وارد شده که چنین فضیلتی رو که برابر با شهادت برسه یا انسان مقام شهادت تو دریافت بکنه، چون این چیزی رو من به خاطر ندارم چه فضیلت داره، فکر کنم وجود نداره. در این زمینه روایاتی هست، به طور مثال مانند روایت این هست که در صحیح بخاری هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند ما من ایام العمل الصالح فیهن احب الى الله من هذه الايام العشر، که در میان تمام روزها چنین عمل صالح در هیچ روزی و در هیچ زمانی چنین ارزش و ثوابی رو ندارد که در این دهه این ارزش رو ثواب رو دارند که رسول الله صلی
الله علیه وسلم بسیار تاکید کردن بر این که در این ایام نماز و روزه و زکات و حج رو و اعمالی رو که انسان میتواند انجام بدهد، ارزش عمل در این روزها در واقع زیاد میشود. و در روایت اومده در مورد نهم ذی‌الحجه که روزه یک روز کفاره گناهان دو سال میشود، سال گذشته و سال جاری، در واقع الله تعالی این گناهان رو کفاره میکند. این روایاتی هست که ثابت هستند در مورد فضیلت روزه گرفتن روز نهم یا اعمال صالح به صورت کلی در دهه اول ذی‌الحجه، اما این که برابر با شهادت یا شهید برسند چنین روایتی رو من به خاطر ندارم. تشکر میکنم از شما. استفاده از حشره کش و موادی که باعث کشتن حشره ها میشود برای کشتن مورچه و بقیه حشره ها آیا جایز است یا نه؟ بله، کشتن حشراتی که به صورت کلی موذی هستند و مزاحم زندگی انسان میشوند، کشتنشون از نظر شرعی جایز هست. با طرق و راه‌های مختلفی که وجود داره، مانند استفاده کردن از سمهایی که به عنوان حشره کش هستند، استفاده از کردن از اینا هیچ گونه اشکال شرعی نداره، جایز هست. منتها انسان باید در این زمینه بازم سعی بکند، ولی اینکه اینها مزاحم هستند در زندگی شما و میخواد اونها رو از حریم زندگیتون در واقع دور بکنید، اما باز هم در همون چارچوبی که شریعت به ما اجازه داده. به طور مثال مواردی هست که در این زمینه ممنوع هست، به طور اینکه مثال رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که لا يعذب بالنار الا رب النار، شما اجازه ندارید که مورچه ها را به آتش بکشید، بسوزانید اونها را، و این جزء موارد حرام هست. اما کشتن مورچه با در واقع سم یا حشره کش یا موارد دیگر از نظر شرعی جایز هست و هیچ گونه اشکالی رو ندارد. درست. بیننده بعدی گفتن چیکار کنیم که وسوسه ها و کلن وسوسه های شیطان از ما دور باشه؟ برای این که انسان وسواس شیطانی رو در واقع از خودش دور بکنه، تمامی عبادات به صورت کلی تأثیر بسیار زیادی رو دارن. این هم عباداتی رو که الله متعال بر ما مقرر کرده و هم اذکار و ادعیه ای رو که بنابر مناسبت ها بر ما در واقع مقرر شده و وجود داره و جز سنت های رسول الله صلی الله علیه و سلم در واقع هست. به طور مثال اذکار خواب هست، اذکار بیداری هست، اذکار غذا هست، اذکار ورود به مسجد هست، اذکار ورود و یا خروج از دستشویی هست، اذکاری هست که در داخل نماز هست، اذکار صباح و مسا. به صورت کلی تمام این اذکار در حالتهای مختلف در زمانها و مکانهای مختلف اینا تدوین شده که انسان مسلمان در اون زمانها و این مکانها این رو بخواند، و وجهه کلی اینها و تأثیر کلی اینها این است که انسان در هر مرحله و در هر زمان و هر مکان و هر مناسبتی با الله متعال در ارتباط باشد، راز و نیاز بکند، زیرا که این اذکار و ادعیه در واقع یک نوع راز و نیاز و طلب کمک و استمداد از الله متعال هستند. هر چند که شما بیشتر پایبند این اذکار باشید، به تعبیر دیگر هر چند که ارتباط شما در حالت‌های مختلف در زمان و مکان‌های مختلف با الله متعال برقرار باشد، به همان میزان شما از وسوسه‌های شیطانی در واقع در امان هستید. پس بنابراین سعی بکنید که این اذکار و اوراد شرعی رو، اذکار صباح و مسا رو، اینا رو همیشه حفظ بکنید، همیشه اینا بخوانید، تلاوت قرآن را همیشه داشته باشید، حتما یک ورد روزانه، یک بخش مشخصی یک باشه که روزانه اون را تلاوت بکنید، در نماز خودتون همیشه سر وقت بخوانید. ان شاء الله امیدوار هستم که الله متعال این وسواس شیطانی را و گمانهای شیطانی را از ذهن شما ان شاء الله دور بگردن. ان شاء الله. جزاكم الله خیر. بیننده بعدی که گفتن از شیعیان هدایت یافته هستن و گفتن قبلا نماز نمی خوانن ولی الان می خوانن، نمازشو خوب و کامل بخوانن گفتن، ولی در حال نماز خوندنم در حالت تشهد وقتی که پاهام رو به صورت عمودی میذارم مشکل دارم و نمیتونم رو پاهام رو به صورت عمودی بذارم. گفتم پاهام رو چجوری بذارم تا در نمازم اشکال وجود نیاد؟ به صورت کلی این موارد رو من در مقطع و کلیپی که در مورد آموزش نماز هست کاملا توضیح دادم که در التحیات اول یا قعده اول یا قعده دوم انسان باید بنابر روش سنت یعنی چگونه بنشینه. اولا برای کسی که در واقع مشکل دارد، نمیتواند کیفیتی رو که جز کیفیت های سنت هست بنشیند، هیچ اشکال نداره، با هر کیفیتی که میتواند بنشیند نمازش درسته،
کسی که نمیتواند بر روش سنت بنشیند، مشکلی دارد در پای خودش و نمیتواند که اون گونه که در سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم ثابت گشته اون گونه در التحیات و قعده بنشیند، با هر کیفیتی که برایش میسر است، ولو اینکه به صورت چهار زانو بنشیند هیچ اشکال ندارد، ولو اینکه بنشیند پاهایش را به طرف قبله دراز بکند هیچ گونه اشکالی را در واقع ندارد، به هر کیفیتی که میتواند بنشیند اشکالی ندارد و نمازش درست است. اما برای اینکه نماز کامل تر باشد، بهتر است که انسان اون روشی رو که سنت هست و رسول الله صلی الله علیه و سلم تبیین کردند و همیشه به اون کیفیت می نشستند، اون کیفیت رو در نماز خودشون اختیار بکنند. قطعا در کیفیت نماز و در ثواب نماز و در آثار نماز انشاءالله تأثیر خوبی رو ایشون ملاحظه خواهند کرد. روش نشستن در التحیات در نمازهای دو رکعتی که یک تحیات دارند یا التحیات اول، قاعده اول این است که رسول الله صلی الله علیه و سلم بنابر روایتی که در سنن نسائی و بقیه اومده این است که پای چپ خودشون رو فرش می‌کردند. رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی که در تحیات می‌نشستن به صورت دو زانو می‌نشستن، به صورت دو زانو می‌نشستن و پای چپ خودشون رو فرش می‌کردند و پای راست رو نصب می‌کردند، یعنی راست نگه می‌داشتن، یعنی فرش می‌کردند، یعنی این که پای چپشون این گونه بود و بر روی پای چپ می‌نشستن، پای چپ را که به صورت دو زانو در واقع که نشسته بودند این پای چپ رو پهن می‌کردند، بر روی این پا می‌نشستند و پای راستشون به این گونه بود، یعنی انگشتان پای راست روی زمین بوده یا به صورت طرف قبله باشد، به اولاترین است که به طرف قبله خم باشد و پا به این صورت به اصطلاح به صورت عمودی این رو بگذارند. این روش سنت هست، یعنی در التحیات اول یا در نمازهایی که فقط یک تحیات دارند، یعنی نماز دو رکعتی یا به طور مثال نماز وتری که رکعت با یک التحیات خونده میشه، روش نشستن در التحیات به این صورت است. و در التحیات دوم هم این روش جایز هست و هم روش دیگری که باز هم از سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم ثابت هست که از در اصطلاح فقهی بهش گفته میشود تورک. ورک یعنی باسن، یعنی این که انسان با باسن خودش بر روی زمین بنشیند در التحیات دوم، یعنی با باسن بر روی زمین بنشیند و پای اول به صورت دو زانو هست، اول به صورت دو زانو به جای این که روی پایش بنشیند روی پا نمی نشیند، در روش اول روی پا می نشست، در این روش این پای دومی را، پای چپ را از زیر پای راست رد می کنند، یعنی دو زانو نشسته به این گونه و پای چپ را از زیر پای راست در واقع به طرف سمت راست بیرون می کنند و بر روی زمین می نشینند. این در واقع روش تورک است، یعنی بر روی باسن نشستن، که این روش هم جز سنت های رسول الله صلی الله علیه و سلم است و در التحیات دومی، در التحیات اول چون روش جایز نیست، همون کیفیت قبلی بود که عرض کردم. اما کسانی که مشکل دارند و بنابر عذری نمیتوانند این گونه بنشینند، به هر کیفیتی که بنشینند جایز هست و هیچ گونه اشکال نداره. اگر بنشینند به طور اینکه هر دو تا پاشون رو به صورت عمودی نگه دارند، بر روی پا بنشینند یا هر کیفیتی دیگری که براشون میسر باشه، باز هم هیچ گونه اشکال شرعی نداره و جایز هست. درست، جزاکم الله خیر. و خود خواهر سوال کردن، گفتم وقتی که از سجده بلند میشم خیلی وقتا لباسم به پام گیر میکنه و باعث میشه که بیفتم، آیا اشکالی در نمازم وجود میاد یا نه؟ نه، هیچ گونه اشکالی وجود نداره، ولو اینکه فرض بکنیم که ایشون لباس زیر پاشون گیر بکنه و بیفتند، اونگونه که ایشون گفتند که براش چندی مرتبه این اتفاق افتاده، اگر بیفتد به صورتی کاملا بر روی زمین در واقع بخوابد یا به پشت سر بیفتد، در هر صورت نمازش نشکسته، لازم نیست که نماز رو دوباره از سر نو شروع بکنند، همین که بلند بشوند و راست بیستند و نماز خودشون ادامه بدهند همین کفایت میکنه، نه سجده سهوی لازم هست و نه اینکه نمازشون شکسته و هیچ گونه گناهی و در واقع حتی نقص ثوابی هم در نمازشون به وجود نمیاد و نمازشون کاملا صحیح و درست. درست، جزاکم الله خیر. بیانی بعدی گفتن که شنیدن یعنی حدیث هست که اطاعت از شوهر و انجام فرائض باعث میشه که انسان و یا زن به بهش برود. حالا گفتن چیکار کنیم که واقعا از شوهر خودمان اطاعت داشته باشیم، در حالی که خیلی وقتها شوهرم با نامحرم صحبت میکنه و کارهایی میکنه که باعث میشه که با او دعوا بکنم. اطاعت از شوهر یک مسئله، یک از حقوق هست، یکی از حقوق شرعی هست که بر زن در واقع لازم هست، منتها این حقوق حقوق متقابل و دو طرفی هست، ولهن مثل الذی علیهن، که زن و مرد بر همدیگر حقوق متقابلی رو در واقع دارند، هم مرد باید حقوق زن رو مراعات بکند
و هم این که زن در مقابل حقوق مرد را به خاطر زحمت بیشتری رو که در واقع در زندگی و برای تأمین آسایش زندگی در واقع زحمت میکشند، این حقوق متقابل در واقع وجود دارند هستند و زنها باید سعی بکنند مانند این که مردها باید سعی بکنند، زنها هم باید سعی بکنند که این حقوق متقابل را در واقع انجام بدهند. اطاعت از مخلوق به صورت کلی، چه این مخلوق شوهر باشه، پدر و مادر باشه، دوست و رفیق باشه یا حاکم و فرمانروا باشه، در هر کسی باشه، این در دایره حریم یعنی شریعت هست. تا زمانی که اطاعت از شوهر منجر به یک امر خلاف شرع نشده باشه جایز هست، می تواند زن که از شوهر خودش در واقع اطاعت بکند در مواردی که تضادی با شریعت اسلامی ندارد. اگر می بیند بالفرض اونگونه که این خواهرمون گفتند که شوهرش با زنهای نامحرم صحبت می کند، این اطاعت نیست که زن سکوت بکند، بلکه توصیه بکند که به شوهرش که از این عمل زشت و ناجایز در واقع پرهیز بکند و نصیحت بکند یا موارد دیگری رو که صلاح میدوند و راهکارهای دیگری رو به کار بگیرد تا اینکه شوهر رو در واقع از این عملی که خلاف شرع هست، این مورد باشه یا موارد دیگری باشه، این شوهر در واقع حق دارد و وظیفه‌اش هست که در واقع شوهرش رو، یعنی زن این حق رو دارد و وظیفه‌اش هست که شوهر خودش رو در واقع نصیحت بکند، راهنمایی بکند. این به معنی اطاعت نیست. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، اطاعت از مخلوق در حدی که منجر به اطاعت به نافرمانی خالق بشود، چون این اطاعتی رو الله متعال بر هیچ کسی در واقع لازم نکرده. به معروف و شایستگی در مواردی که جز احکام شرعی هستند می توانند که از شوهر خودشون و باید که از شوهر خودشون در واقع اطاعت بکنند. جزاکم الله خیر. در اینجا از اتاق فرمان خواهش میکنم که دوباره شماره تماس بینندگان عزیز را زیرنویس بکنم و بینندگان را دوباره تذکر میدم و درخواست دارم که لطف کنید از طریق گوشی تلفن با ما صحبت بکنید و سوالاتون را آماده داشته باشین. جناب مولانا، سوال بعدی بیننده این است، گفتن که پدرشون فوت کردن و برادران کوچیکی دارن که احتیاج به کمک دارن و وقتی من میخوام به اونها کمک بکنم باز شوهرم یا شوهرشون گفتن که مانع میشن و نمیذارن این کارو بکنن. از نظر شرعی اونگونه که ایشون گفتن نیست. ایشون گفتن که شوهرشون گفته که وقتی که تو ازدواج کردی دیگه فقط باید در خدمت شوهر باشی، پدر و مادر بر تو حقی ندارند. به هیچ عنوان اینگونه نیست. پدر و مادر تا زمانی که زنده هستند، حتی بعد از این که پدر و مادر از دنیا بروند، بازم بر فرزندان خودشون حق دارند. این صله رحم رو و این احسان و نیکویی رو و این دعای خیر رو باید همیشه در حق پدر و مادر داشته باشند، چه زنده باشند تا اینکه مرده باشند. و بر شما لازم هست اگر واقعا این خواهرمون توانایی مادی دارد، میتواند که به مادرشون کمک بکنه، به خواهر و برادرهای کوچکتر از خودشون در واقع کمک بکنه، باید این کار رو در واقع انجام دهد و این وظیفه شرعیش هست و صدقه دادن به پدر و مادر یا اینکه اساسا انفاق کردن بر پدر و مادر و همچنین بر خواهر و برادری که کوچکتر هستند، این اگر انفاق بکند هم ثواب انفاق را دارد، هم به عنوان یک صدقه محسوب می شود و هم این که به عنوان یکی از موارد صله رحم هست، یعنی دو ثواب انسان دریافت می کند، هم ثواب صله رحم رو و ارتباط رابطه خانوادگی و خویشاوندی رو ثوابش رو بهش ان شاء الله میرسد و هم ثواب صدقه رو الله متعال به اون عنایت میکنه. منتها اگر این پول، یعنی یک پولی هست که پول مال شوهرش هست، پول مثلا مال شوهرش باشه، اجازه نداره که از مال شوهرش بدون رضای اون در واقع به پدر و مادر خودش یا به خواهر خودش در واقع مصرف بکنه و انفاق بکنه. اما اگر جز مواردی هست، پولی هست که فرض کنیم از مال خود این زن هست، یا این که جز مواردی هست که شوهر به زن داده به عنوان هدیه، به عنوان هدیه به خود اون زن در واقع داده باشه، از این پول زن کاملا میتواند در هر جایی که صلاح بدوند یا به طور مثال از پول مهریش باشه یا هر موارد درآمد دیگری که داشته باشد، آزاد هست، میتواند که به مادرشون که بیوه هست یا به برادر و خواهرای کوچکتر از خودشون در واقع کمک بکند. هیچ گونه ممانعت شرعی وجود ندارد و رضایت و اجازه شوهر هم در این زمینه لازم نیست. درست. جزاکم الله خیر. تماس بینندگان هم وصله و اولین بیننده رو وصل کنید. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. وعلیکم السلام. من سوال از استاد بزرگوار داشتم که آیا سخت قبرستان رفتن جواز داره یا نه، و اگر داره آدم چیه بخونه، کدام دعا رو بخونه، آیا پیش از که سخت قبر میره
نماز بخونم بخونم چرا اکرام دوباره بخونم. درست. سال دیگه هم دارین؟ و یک سال دیگه هم بخشم که امی زمین هایی که مربوط به تمام مثال یک قریه باشم من قریه شود و یک کس بگیرم به خود خانه که بکنم آیا نمازش میشه یا نه؟ سال دوباره بپرسین؟ زمین هایی که مربوط به تمام قریه میشه درست. البته مثل که چراکه های حیوانات البته وقتی که یک کس به خود خانه میسازه و در اونجا نمازش میشه یا نه؟ درست. سوال دیگه ندارین؟ کدام دوار بخوانیم که حافظه ما قوی باشه که حافظه قوی داشته باشه؟ انشالله بسوق داریم بگم استاد بزرگوار خواهش میکنم ما دعا کنیم چون بسیار یک مشکل بزرگ دارم. سلام هم باش. تشکر میکنم از شما. بیننده بعدی رو بگیرین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما هستیم. من عبدالله از روسیه هم. آقا عبدالله عزیز از روسیه در خدمت شما هستیم. حضرت جوانی هست در ماه رمضان ازدواج میکنه اما به سبب شهوت توی رمضان میخره توی روزه را افطار میکنه اما یکان کفارت داره یا که یعنی در روز رمضان با همسرش نزدیکی میکنه منظورتونه؟ خب نیت نمیکنه در رمضان افطار میکنه. خب به چه صورت؟ یعنی اصلا صبح روزه نمیره یا در وسط روزش افطار میکنه؟ به صورت شهوت رمضان افطار میکنه عین نیت نمیکنه کفارت داره یا که نداره. دیگه سوال حضرت بفرمایید. در سفر 100 کیلومتر زیاد یعنی آب هستک برای تورب آب سرد و خنکه در بیرون خنکه 20 گرادوس 25 گرادوس خنکه در روسیه آیا تیمم جایزه یا که به ما آب تورب کردن جایزه؟ سوال بعدی. سوال بعدی حضرت در روسیه روزا درازن شبا کوتاهن مفتیات اینجا نماز خفتن نماز اشار یعنی یک نیم ساعت اجازت داگه بعد شام اما بچه های هستن که مانده شده کار میکنن بعد شام یک ساعت و 20 دقیقه میخونن بر وقتر. درست. پاسخش انتظارم حضرت. سلام نورا به مولانا عبدالقدوس دهخان برسونی. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلام و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما هستیم و تشکر میکنم بیننده گرامی. تماس بعدی بیننده رو بس کنید. سلام علیکم. برنامه پرسش پاسخ بفرمایید. سلام علیکم بفرمایید. سلام خسته نباشید. سلامت باشین در خدمت شما هستیم. درستی ما یه سوال داشتیم. بفرمایید سوالتون. ما از خاک درست شدیم خاک از چی درست شده؟ دوباره بپرسین. میگم آدمیزاد آدم ها از خاک درست شدن. خب درست. ما از خاک از چی درست شده؟ سوال فلسفی کردین استاد. ما انشاءالله پاسخ دریافت میکنیم. ممنون. خیلی سلامت باش. سلام علیکم. برنامه پرسش پاسخ بفرمایید. یک سوال داشته. بفرمایید سوالتون. جامعه طفل بند کنی توانیش نداریم طفل بند کنی ما یا گناس یا امی سوال من انشالله پاسخ دریافت کنم. شوهرم نمیتونه که رسانده چیزی نداریم. ما گفتیم ما جای اشتگه یعنی پیشکوری دوا بخریم دیگه اشتگ نمیخوایم طفل نمیخوایم. درست. سلام علیکم. برنامه پرسش پاسخ بفرمایین. علیکم سلام. در خدمت شما هستیم. مجید هستم از آلمان. آقا مجید از آلمان در خدمت شما هستیم. بله.
میخواستم بپرسم میتونه یک انسان نامزد خود را ببوسد یا نه؟ بدون عقد ازدواج یا بعد از عقد ازدواج؟ بدون عقد ازدواج، بله. بدون عقد ازدواج؟ بله. سوال دیگه هم دارین؟ نه، تشکر. سلامت باشین. تماس بعدی برنده بس کنید. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ بفرمایید. سلام علیکم، بفرمایید. صداتون خیلی پایینه برنده گرامی، یکی برندتر صحبت کنید. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله، در خدمت شما هستیم. وصال حق و منتظر سوال شرعی شما هستیم. یک سوال داشتم که اگه ویزاگی در کفی کافی ها با ترنا جنگ در صداتون خیلی پایین، یکی بلندتر صحبت کنین. زارن تماستون مشکل داره، اگر لطف کنید دوباره تماس بگیرین. سلام علیکم، برنامه پرسش و پاسخ بفرمایین. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله، در خدمت شما هستیم. خسته نباشید. سلامت باشید. حسین از سوئد. آقا حسین، در خدمت شما هستیم. یه دو تا سوال داشتم خدمت مولانا. بفرمایین. سوال اولتون؟ سوال همین بود که ما سوال درستیم، بعد امامی که رو صندلی جماعت بده آیا مشکل داره یا نه؟ سوال بعدی؟ سوال بعدی که اینجا گوشتا ذبح حلالی نمیشه، آیا ما میتونیم بخوریم یا نمیتونیم؟ تشکر میکنم ازشون، انشالله پاسخ رو دریافت میکنید. بعدا یه سوال دیگه داشتم. بفرمایید. از اینکه امام ما نماز مغرب که تمام میشه، چون بچه ها میرن برای انشاد کم جمع میشن، زیاد جمع نمیشن، نمیان، میگن نماز اشار هم بخونیم بعد نماز مغرب. درست، به صورت جماعتی یعنی؟ بعد اینکه نماز مغرب تمام میشه، یعنی میگه سنت نخونیم، نماز مغرب و اقامه رو میگه نماز عشاء رو بخونیم بعد نماز مغرب. درست، تشکر میکنم از شما. تشکر از شما. سلامت باشین. در ما دوست داریم که دعا کنیم. سلامت باشین. تشکر میکنم از شما. آخرین تماس بیننده رو بس کنید. سلام علیکم، برنامه پرسش پاسخ بفرمایید. سلامت باشین، در خدمت شما هستیم. آقا من خواستم بپرسم که پر کردن دندان یا کاشتنش در نظر اهل سنت جایز است یا نه؟ سوال دیگه هم دارین؟ درستون درد نکنه، خیلی ممنون. سلامت باشین، تشکر میکنم از شما. بینندگان عزیز، در اینجا یک میان برنامه میبینیم، دوباره باز خواهیم گشت، در خدمت شما عزیزان خواهیم بود. صدیق عکس حسن جمال محمد است، فاروق ذل جاه و جلال محمد است، عثمان ضیاء شمع جمال محمد است، حیدر بهار باد
اسلام ما اطاعت اصحاب احمد است، ایمان ما محبت نور في الظلمات أنسي في خلواتي يا سعدي وهنائي القرآن حياتي. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. و کسانی را که به زنان پاک دامن نسبت زنا می دهند و آنگاه 4 گواه نمی آورند 80 تازیانه بزنید و هرگز گواهی دادن آنان را نپذیرید و چنین کسانی فاسقند، مگر کسانی که پس از آن توبه کردند و نیکوکاری در پیش گرفتند، پس همانا الله آمرزنده مهربان است. نور فی الظلماتی انسی فی خلواتی یا سعدی و هنائی القرآن حیات. عرض سلام و خسته نباشید مجدد دارم خدمت شما بینندگان عزیز. جناب مولانا، نماز زن و مرد چه فرقهایی با هم دارد بخصوص در سجده؟ در مورد نماز مرد و زن تفاوتی رو که داشته باشند روایت صحیح از رسول الله صلی الله علیه وسلم وجود نداره، با توجه به این که ازواج مطهرات رسول الله صلی الله علیه وسلم همیشه نماز رسول الله صلی الله علیه وسلم رو مشاهده می کردن، یا اینکه ایشون در حضور رسول الله صلی الله علیه وسلم نماز می خوندند، و با توجه به این که زنان در زمان رسول الله صلی الله علیه وسلم به مسجد می اومدند و پشت سر رسول الله صلی الله علیه وسلم نماز می خوندند، با تمام این موارد ما می بینیم که هیچ گونه دلیل صحیحی در مورد تفاوت بین نمازهای مرد و زن در واقع وجود نداره.
این از نظر دلیل و از نظر احادیث رسول الله صلی الله علیه وسلم ما نمیتوانیم که با دلیل صحیح تفاوتی رو در میان نماز مرد و زن در واقع پیدا بکنیم. گرچه بنابر برخی از روایات ضعیف بسیاری از فقها معتقد بر این هستند که زن در هنگام سجده خودش را به زمین نزدیکتر بکند، یعنی مثل مردها در واقع بدنش رو از زمین بلند نگه ندارد، اما این دلایل ضعیفی هستند برای اثبات یک حکم شرعی کفایت نمی کنند. پس بنابراین اصل بر این است که نماز یکی هست برای زن یا برای مرد، زیرا که رسول الله صلی الله علیه وسلم به صورت کلی دستور دادن صلو کما رأیتمونی اصلی مانند من در واقع نماز بخوانید. و روایاتی رو هم که در این زمینه وجود دارند که بیانگر تفاوت در میان نماز مرد و زن هستند، من اینها رو بارها در این برنامه عرض کردم و مطرح کردم و گفتم که این روایات ضعیفی هستند و برای اثبات یک حکم شرعی و یک تفاوت در واقع کفایت نمی کنند. جزاکم الله خیر. کسی که دچار وهم شده، دچار ترس و خوف، چه درمانی داره؟ خوف و وهمی که در واقع به بچه‌ها هست، در واقع که بچه‌ها بیشتر دچار آن می‌شوند، این یکی از مواردی که بسیار مهم هست در این زمینه از خواندن اذکار شرعی هست و خوندنشون و دمیدن بر بچه‌ها، اون گونه که رسول الله صلی الله علیه و سلم همیشه این کار رو انجام میدادند، یعنی معوذتین را، قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس را همیشه ایشون میخوندند و حسن و حسین را در واقع میدمیدند. و زیبا هست که انسان امروزه هم بر فرزندان خودش خصوصا مادران سعی بکنند که قبل از خواب یا وقتی که از خونه بیرون میروند این سوره ها را بخوانند و بر فرزندان خودشون در واقع بدمند. امیدواریم که الله تعالی اونها را از این ترس و از خوابهای پریشان انشاءالله حفاظت بکنند. جزاکم الله خیر. آیا سر قبر رفتن جایز هست و چه دعایی بخوانیم برای این؟ بله، زیارت قبرستان به صورت کلی ثابت هست و سنت هست. از رسول الله صلی الله علیه و سلم ایشون فرمودند کنت نهیتکم عن زیارت القبور الا فزوروها فانها تذکرکم الاخره. من قبلا شما را منع میکردم از زیارت قبرها بنابر دلایل و مصلحت هایی، الا فزوروها، اکنون به زیارت قبرستان بروید، از این به بعد برای شما جایز هست که قبرستان را زیارت بکنید. فانها تذکرکم الاخره، زیارت قبرستان شما را به یاد آخرت میاندازد. و از دیدگاه جمهور اهل سنت و الجماعت زیارت قبرستان در واقع سنت هست. رسول الله صلی الله علیه و سلم همیشه به زیارت قبرستان می رفتند، حتی حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها هم اجازه خواست از رسول الله صلی الله علیه و سلم برای زیارت قبرستان و به ایشون اجازه دادند. و بنابر قول عموم فقها حتی برای زنان هم جایز هست با مراعات کردن موارد شرعی به زیارت قبرستان برمد، اشکالی در این زمینه وجود ندارد. و دعای برای قبرستان در واقع خود همون سلامی که گفته می شود اون در واقع یک نوع دعا هست برای اهل قبرستان. هر کسی به اندازه توان خودش با زبان محلی خودش، فارسی، عربی، بلوچی، کردی، هر زبان دیگری که هست، با زبان محلی می تواند که برای مردگان خودش طلب مغفرت و معافیت بکند، یا هر دعایی رو که در واقع بتواند که بخواند جایز هست. دعایی که از رسول الله صلی الله علیه و سلم برای زیارت قبور ثابت شده چندین دعا هستند. به طور مثال این که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند این گونه بگویید که السلام علیکم یا اهل القبور یغفر الله لنا ولکم، السلام علیکم یا اهل القبور یغفر الله لنا ولکم، انتم سلفنا ونحن بالاثر، انتم سلفنا و نحن بالاثر. دعاش این است که درود الله متعال بر شما مردگان و اهل قبرستان باش، الله متعال ما را و شما را مغفرت بکند، انتم سلفنا، شما پیشواز ما هستید، قبل از ما رفتید، و نحن بالاثر، ما پشت سر شما میاییم. این یکی از دعاها هست. یا دعای دیگری این است که السلام علیکم اهل الدیار من المؤمنین والمسلمین، السلام علیکم اهل الدیار من المؤمنین والمسلمین، سلام بر شما، درود الله بر شما باد ای اهل این سرزمین از مؤمنان و مسلمانان، ای مؤمنان و مسلمانانی که در اینجا خوابیده اید، السلام علیکم، درود الله متعال بر شما باش. السلام علیکم اهل الدیار من المؤمنین والمسلمین، و انا ان شاء الله بكم للاحقون،
و انا ان شاء الله بكم للاحقون نسال الله لنا ولكم العافيه، که ما ان شاء الله به شما ملحق خواهیم شد. از الله متعال برای خودمان و برای شما عافیت را طلب میکنیم. هم این دعاها یا هر دعای دیگری را که انسان با زبان محلی خودش هم بلد باشه اشکال نداره، جایز هست که برای مردگان خودمان بخوانیم. جزاکم الله خیر. زمین هایی که عام المنفعه هست و مربوط به همه مردم مانند مراتع و چراگاه ها، اگر کسی در آنجا خانه بسازد، آیا در آن خانه نماز درست می شود یا نه؟ این خانه جز خانه غصبی در واقع شمرده نمی شود و حکمش هم زمین غصبی نیست و خوندن نماز در اون خانه از نظر شرعی هم اشکال نداره و جایز هست. درست. سال بعدی بیرند این است که گفتن چه دعایی بخوانیم که حافظه ما هم قوی شد. دعای خاصی برای حافظه که به عنوان دعای تقویت حافظه باشه، چون این دعای از رسول الله صلی الله علیه وسلم ثابت نیست. به صورت کلی تمامی عبادات و ارتباط برقرار کردن با الله متعال در واقع اینا سبب می شوند که حافظه انسان در واقع قوی تر باشه، زیرا که فراموشی از شیطان هست و هرچند که انسان به الله متعال در واقع نزدیک تر باشه، اسباب و علل فراموشی انشاءالله کمتر بشوند و گناهانی که انسان انجام می دهد اینها در کم شدن حافظه انسان تأثیر خیلی زیادی رو دارند. پرهیز از گناهان و انجام دادن عبادات انشاءالله تأثیر ویژه‌ای رو بر حفظ و حافظه انسان خواهد داشت. درست. جزاکم الله خیر. آقا عبدالله روسیه چند سال پرسیدن که گفتن اگر کسی در رمضان ازدواج بکند و به خاطر شهوت روزه نگیرد کفاره‌اش چیه؟ وقتی که روزه نگرفته در واقع و عمل همبستری رو انجام داده، این در واقع عملش کفاری رو ندارد. یعنی جماع در ماه رمضان، همبستری در ماه رمضان برای کسی که روزه نیست کفاری بر اون لازم نیست، فقط برایشون لازم هست اون روزهایی رو که روزه نگرفتند اون روزها رو دوباره روزه بگیرد. به تعداد روزهایی که روزه نگرفتند در واقع اون روزها رو باید روزه بگیرند. اما ازدواج کردن در ماه رمضان این دلیلی برای خوردن روزه رمضان نیست، زیرا که در شبهای ماه مبارک رمضان مانند بقیه سال همبستری کاملا جایز هست به تصریح آیات قرآن و این دلیلی و توجیه و بهانه‌ای برای خوردن روزه در واقع نیست. اما از نظر فقهی ایشون باید اون تعداد روزهایی رو که روزه نگرفتن اون روزها رو باید دوباره روزه بگیرند. درست. و سال بعدی برنده هم گفتن که در خود روسیه در سفرهایی که بیش از 100 کیلومتر هست آب وجود دارد ولی آب خیلی سرد است. آیا میتونیم ما تیمم بکنیم؟ اگر واقعا یعنی سردی آب به اندازه‌ای باشه که منجر به بیماری می شود یا کسی بیمار هست منجر به این می شود که بیماریش طولانی تر باشد، در این صورت تیمم کردن جایز هست. در جایی که آب نیست یا در جایی که استفاده از آب ممکن نیست یا در جایی که استفاده کردن از آب منجر به بیماری یا فوت عضو می شود، در این صورت ها تیمم کردن جایز هست. درست. و گفتن که در روزها روزهایی هست که شبها خیلی روزها خیلی دراز و شبها هم کوتاهه و خود علمای اونجا هم گفتن که بعد نماز مغرب نماز عشا یک ساعت و نیم بعد خوانده می شود گفتن، اما بعضیا بعد از یک ساعت یا یک ساعت و 20 دقیقه میخوانن به خاطر اینکه کار دارن، آیا این اجازه دارن یا نه؟ از نظر شرعی یعنی با توجه یعنی به خود افق هر جایی، وقت نماز عشا زمانی شروع میشود که سفیده در واقع افق از بین برود. اون سفیدی که در افق دیده می شود از بین برود و تاریک می شود، شما می توانید که بعد از آن نماز عشاء را در واقع بخوانید. تعیین کردن این اوقات با ساعت یک کار دقیقی نیست، شاید در یک منطقه در یک فصلی از فصلهای در یک وقت مشخصی این فاصله وجود داشته باشه، اما معیار اصلی تاریک شدن هوا هست. وقتی که هوا تاریک شد ستاره ها نمایان شدن، از نظر شرعی شما می توانید نماز بخوانید و وقت نماز عشاء هست. درست. جزاکم الله خیر. بیننده بعدی گفتن که آدم از خاک ساخته شده از انسان، خاک از چه درست شده؟ والله اعلم، ما در اون زمان ما نبودیم که ببینیم از چه درست شده و من اطلاعی در این زمینه ندارم. درست. سوال بعدی بیننده گفتن که جلوگیری از بارداری آیا گناه دارد یا نه، و گفتن که چون که توانایی مالی نداریم برای جلوگیری از بارداری یا فاصله انداختن در میان در واقع فرزندان، از نظر شرعی
بنابر مواردی جایز هست، یعنی بنابر تربیت بهتر فرزندان یا به خاطر بیماری مادر یا بنابر مصلحت دیگری که وجود داشته باشه جایز هست، اما با این انگیزه که ما نمیتوانیم که رزق و روزی اونها را بدهیم و غذا کم داریم، با این انگیزه از نظر شرعی جایز نیست. انسان باید ایمانش به الله متعال باشد و قطعا الله متعال به هر کسی که به دنیا میاد رزق خودش رو هم همراه خودش در واقع میآورد، یعنی الله متعال برای هر کسی رزق خودش را مقدر کرده و نوشته شده و این دلیل بر در واقع خلل داشتن اعتقاد است که انسان به خاطر ترس از این که ما پول نداریم، هزینه من کم هست، زنده درآمد من کم هست، پس بنابراین نمیتونیم خرج یک بچه دیگر رو بدیم، با این انگیزه جلوگیری کردن از بارداری از نظر شرعی حرام هست. اما اگر بنابر مصلحت مادر باشه که مادر مریض هست نمیتواند که بچه اول رو در واقع تربیت بکند یا نگهداری بکند و یا اینکه خودش مریض هست و نمیتواند از نظر جسمانی این کار رو انجام بدهد یا نمیتواند که باردار بشود، بارداری برایش ضرر و زیان دارد، فاصله انداختن در میان بارداری از نظر شرعی اشکال نداره و جایز هست. درست، جزاکم الله خیر. آقا مجید از آلمان گفتن که بوسیدن نامزد بدون عقد آیا گناه هست یا نه؟ قبل از این که عقدی صورت بگیرد در میان دو نفر، دختر و پسر، اونها کاملا با همدیگر نامحرم هستند و حرف زدن یا ملاقات کردن و از این فراتر بوسیدن اینا از نظر شرعی جایز نیست. اما اگر عقدی خونده شده، ایجاب و قبول شرعی انجام شده در حضور ولی و شاهد، در اون صورت تمامی این موارد جایز هست. جزاکم الله خیر. آقا حسین از سوئد چند تا سوال پرسیدن که سوال اولشون گفتن که امامی که روی صندلی می نشیند و جماعت می دهد آیا اشکالی وجود می آورد در نماز دیگران یا نه؟ از نظر اصلی انسان باید نماز را به صورت در واقع قیام بخواند. رسول الله صلی الله علیه وسلم این رو فرمودند که نماز کسی که نشسته صلات القاعد علی نصف من صلات القائم، ثواب نماز نشسته نصف نماز کسی هست که در واقع ایستاده نماز میخواند. و در حالت نمازهای فرض ایستادن فرضه، در نمازهای فرض قیام و ایستادن جز فرایض و ارکان نماز هست، به صورت نشست خوندنش جایز نیست، مگر برای کسی که عذری داشته باشد. مگر برای کسی که عذری داشته باشد، چه امام باشد یا مقتدی باشد یا به صورت منفرد نماز بخواند، به صورت نشست خوندن در این صورت نماز جایز هست و امامتش جایز هست. اما اولاتر و بهتر این است که اگر کسی دیگر وجود دارد، اون کسی که سالم هست و میتواند بیستد نماز را به صورت ایستاده بخواند، این اولاتر و بهتر هست. اما اگر امامی نشسته بود، اگر امام بنابر دلایلی نشسته بود و مقتدی ها چه کار بکنند؟ این اقتداشون درسته، به اتفاق اقتدا در واقع درست است، اما بنابر روایات متعددی که در این زمینه اومده، مانند روایت حضرت ابو هریره که در کتاب های مختلفی اومده من جمله صحیح مسلم، که در روایت هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که انما جعل الامام لیؤتم به، امام رو برای این قرار دادند که شما از اون اتباع و پیروی بکنید. در روایت مسلم در صحیح از ابو هریره رضی الله تعالی عنه اومده و اذا صلى قائما فصلوا قياما و اذا صلى قاعدا فصلوا قعودا، اگر امام نشسته نماز خوند شما نشسته نماز بخونید، اگر امام ایستاده نماز خوند شما ایستاده نماز بخونید. این یکی از مسائل اختلافی و فقهی هست که در مذهب امام احمد و امام شافعی رحمت الله علیه، در واقع مقتدی هم باید بنشینند. در مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه بنابر اصلی که در این زمینه وجود دارد و امام معذور هست اما مقتدی ها معذور نیستند، باید به صورت ایستاده نماز بخونند. به هر صورت امامت کسی که روی صندلی نشسته یا بر روی زمین نشسته به خاطر عذری، امامتش از نظر شرعی هیچ گونه اشکال نداره، گرچه اولاتر و بهتر که این هست که یک فردی که سالم هست میتواند بیستد اون در واقع امامت بدهد، اولاتر و بهتر هست. درست، تشکر میکنم از شما. در کشوری گفتن که هستن، در سوئد گفتن گوشت ذبح اسلامی پیدا نمیشود، آیا اجازه داریم گوشت که ذبح خودشان میشود بخوریم؟
اگر حیوانی که ذبح می شود، اگر ذبح هست فرقی نمی کنه، ذبح اسلامی باشه یا ذبح غیر اسلامی باشه، خوردنش جایز هست، در صورتی که اون کسی که ذبحش کرده یا مسلمان هست یا اینکه اهل کتاب هست، یهود و نصارا باشه ذبح بکنن، ذبیح اونها جایز هست. و اما اینکه ذبح بکنن، ذبح کردن به معنی بریدن سر حیوان هست. اما اگر کشتن حیوان به طریقه غیر شرعی هست، یعنی با بریدن سرش انجام نمی گیرد، مانند شوک برقی هست یا حیوان را خفه می کنند، در اون صورت خوردنشون جایز نیست. تفاوتی نداره که اون کسی که حیوان را کشته مسلمان باشه یا کافر باشه. در صورتی که سر حیوان را نبریده باشند و با شوک برقی یا خفه کردن اون حیوان را کشته باشند، در اون صورت خوردنش جایز نیست. اما اگر سرش حیوان را بریدن جایز هست، چه ذبح کننده مسلمان باشد و در صورتی که اهل کتاب باشد، یعنی یهود و نصارا باشد، باز هم خوردن ذبیحشون جایز هست. درست. جزاکم الله خیر. سال بعدی گفتن که در اونجایی که هستن در سوئد در مسجدی که نماز میخونن، نماز مغرب که تمام میشوند، برای نماز عشا جمعیت و نمازگزارها کم جمع میشوند. گفتن آیا اجازه دارن که بعد از نماز مغرب نماز عشا را هم بخونن؟ به صورت کلی اگر بنابر عذری باشد جایز هست. بنابر عذر اگر باشد جایز هست. به طور مثال جماعت برگزار، یعنی در سفر باشند، وقتی که نماز میخوانند در سفر باشند، جمع کردن بین مغرب عشا جایز هست. یا در صورتی که فرض کنیم طوفان باشد یا اینکه باران شدیدی باشد، جمع بکنند در میان مغرب عشا، در این صورت جایز هست، اشکال شرعی نداره. اما بدون عذر، به خاطر اینکه در نماز عشا جماعت کمتر میشود یا بعضی سر کار میروند، به این بهانه و با این عذر جمع کردن بین نماز جایز نیست. همون جماعتی ولی اینکه دو نفر هم که باشند در مسجد بخونند، بعد اون جماعت در مسجد برگزار بشوند. کسانی هم که نمیتوانند به مسجد بیان، حداقل در محل کارشون یا در خونه خودشون باید اون نماز را سر وقت بخونند. جمع کردن بین مغرب و عشا به بهانه این که در نماز عشا جماعت کمتر میآید، به این بهانه جمع کردن جایز نیست. درست. جزاکم الله خیر. پر کردن یا کاشتن دندان از نظر از اهل سنت جایز است یا نه؟ بله، پر کردن و کاشتن دندان و موارد دیگری که در این زمینه وجود دارد از نظر شرعی اشکال نداره و جایز هست. یک نوع طبابت هست، معالجه یک نوع بیماری و یک نوع نقص هست، از نظر شرعی جایز هست، هیچ گونه اشکالی ندارد. درست. جزاکم الله خیر. کسی که نماز را نمیخواند چه عذابی برایش مهیا شده است؟ برای نماز ما اینو میدونیم که بارها رسول الله صلی الله علیه و سلم در احادیث متعددی مانند حدیث صحیح مسلم ایشون گفتن ان بین الرجل و بین الکفر و الشرک ترک الصلاه، یعنی نماز در زندگی انسان خیلی اهمیت داره. در میان احکام شرعی و رسول الله صلی الله علیه و سلم مرز کفر و شرک را با انسان در واقع همین نماز معرفی کردند، یا روایات دیگری در این زمینه وجود دارد. و در مورد عذابش یا در مورد سنگینی گناهش، همین بس که الله متعال در سوره معون میفرماید که فویل للمصلین الذين هم عن صلاتهم ساهون، وای بر نمازگزارانی که نماز خودشان را فراموش میکنند. نگفته اون کسانی که نماز نمیخوانند، نمازگزار هستند اما نماز را فراموش میکنند، سر وقت نمیخوانند. بنابر تفسیر بسیاری از مفسرین، ویل یک رودخانه در جهنم هست و این یک نوع تهدید هست. الله متعال برای کسانی این رو مطرح کرده که نمازشون رو در واقع سر وقت نمیخونن، چه برسد به این که در واقع به صورت کلی نماز نخونن. و بنابر روایتی که در صحیح در سنن ترمذی اومده، رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که اول ما یحاسب علیه العبد الصلاه، اولین چیزی که در روز قیامت انسان مسلمان رو بر اون مؤاخذه میکنند و بازخواست میشود این نماز هست. فان صلحت فقد افلح و انجح، اگر نمازش درست باشد، سر وقت نماز خوانده باشد، چون این انسانی کامیاب هست، پیروز و رستگار هست. و این فسدت فقط خواب و خسر، اگر اون فاسد باشه، یعنی نمازش سر وقت نخوانده باشد، در اون وقت زیانبار می شود. و این دلیل بر این است که در روز قیامت الله متعال اولین موردی رو که بازخواست می کند انسان رو در مورد حقوق الله متعال، اون در مورد نماز هست. فویل للمصلین هم که آیه سر
صریح و بسیار واضح است در مورد این که حتی کسانی که نمازشان را از سر وقت به تأخیر بیندازند در واقع مورد تهدید الله متعال قرار گرفتند، چه برسند به اون کسانی که به صورت کلی نماز نمیخوانند و اصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم بنابر روایاتی که در این زمینه وجود دارد ترک هیچ عملی را از اعمال عبادی را این را در واقع کفر نمیدونستند به استثنای بحث نماز را. سپاسگزارم از شما. بیننده بعدی گفتن که لطفاً در مورد نماز دوها یا همون چاشت توضیح مختصری برای ما بدهید. نماز زوها یکی از نمازهای سنت است که زوها به معنی در واقع وقت چاشت که گفته میشه نماز چاشت، نماز زوها، و وقتش از زمانی هست که آفتاب برمیآید. وقتی که آفتاب در واقع طلوع کرده و با دید انسان وقتی که شما نگاه میکنید به اندازه یک رمحی یا یک نیزه در واقع آفتاب بالا اومده باشه، این وقت در واقع نماز چاشت یا نماز زوها یا نماز اشراق یا نماز اوابین، تمام اینها یک چیز هستند. نماز زوها، نماز که نماز چاشت ترجمهش هست، نماز اشراق یا نماز اوابین، اینا تمام در واقع یک نمازی هستند. نمازی هست که بعد از طلوع آفتاب و مطمئن شدن که بر این مطلب که آفتاب طلوع کرده، این وقت نماز چاشت است. در این زمینه روایتی هست از حضرت ابوذر رضی الله تعالی عنه در صحیح مسلم که روایت خیلی مفصلی هست، رسول الله صلی الله علیه و سلم در اون روایت می‌فرمایند یصبح علی کل سلام من احدکم صدقه، که در هر صبحی که شما بیدار می‌شوید در بر هر بندی و مفصلی از بندهای بدن شما یک نوع صدقه هست. رسول الله صلی الله علیه و سلم در ادامه فرمودند شما بگید که سبحان الله این یک صدقه هست، بگید الحمدلله یک صدقه هست، بگید لا اله الا الله یک صدقه هست، الله اکبر گفتن یک صدقه، امر به معروف صدقه و نهی عن المنکر صدقه، تمام این موارد را صدقه برشمردن. و در آخر می‌فرمایند که و یجزئ من ذلک رکعتان یرکعهما من الضحا، همین که شما دو رکعت نماز ضحا را بخوانید این در واقع کفایت می‌کند برای تمام در واقع شکر تمام بدن شما و تمام بند و مفاصلی که در بدن شما در واقع وجود دارند. حداقلش دو رکعت هست، حداقل نماز چاشت یا نماز ضحا یا نماز اشراق یا اوابین در واقع دو رکعت هست، و حد اکثرش که از رسول الله صلی الله علیه وسلم ثابت شده 8 رکعت هست. در صحیحین صحیح بخاری و مسلم از ام هانی رضی الله تعالی عنها نقل شده که در روز فتح مکه رسول الله صلی الله علیه وسلم وارد منزل من شد و صلا 8 رکعت، رسول الله 8 رکعت خوندن، فلم ار صلاتن قط اخف منها، از اون نماز 8 رکعتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم خوندن من نماز سبکتری رو در واقع ندیدم. یعنی رسول الله صلی الله علیه و سلم اون نماز را خیلی شتابان می‌خوندند، یعنی سبک می‌خوندند، منتها در ادامه روایت اومده غیر انه یتم الرکوع و السجود، منتها رسول الله صلی الله علیه و سلم رکوع و سجودش در واقع کامل بود. این که رسول الله صلی الله علیه و سلم نماز را شتابان خوندند یا سبک خوندند معنیش این نیست که رکوع و سجودش کامل نبوده، بلکه رکوع و سجود به صورت کامل در واقع خوندن. پس بنابراین حداقل نماز چاشت یا زوها یا نماز اشراق 2 رکعت هست، و حد اکثری که از رسول الله صلی الله علیه وسلم ثابت شده 8 رکعت هست، و وقتش بعد از طلوع آفتاب هست. جزاکم الله خیر، خسته نباشین، وقت برنامه تمام شد. تشکر میکنم شما. از بینندگان عزیز نیز تشکر میکنیم که تا این لحظه با ما بودند، و در اینجا به پایان برنامه رسیدیم. تا یک دیدار دیگر همه شما بینندگان را به الله متعال میسپاریم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. هنا نور وهنا من